بهم تکست دادی گفتم بابا ایول چون دوست دارم با تو حرف بزنم واقعا. من اصلا دیگه فکر کنم قانون شده هر 20 اپیزود بشینیم یه بار با تو یه بحثی بکنیم. به نظر من AI روحانی تخیله، فوق‌العاده میتونه ایده پرداز باشه، ولی ایده پردازی بدون احساس برای من پشیزی نمیارزه. یه پارامتر داره، تو مثلا میتونی ویزدامو از نالج از کانتنت اینا رو جدا کنی. ولی سهیل یه خبر بد دارم، ما هر چقدر به این نظام معنا و مفهوم مسلط شدیم این لایه احساسمون خاکستری تر شد. ماشروم و اینا رو تست کردی یا اسید و نمیدونم هر چی؟ آدم چی رو تجربه میکنه توی اون جاهایی که مصرف نمیکنه؟ کلمه مصرف هم یکم سنجیده ولی مثل فیلم میمونه، انگار یه فیلمی دیدی که اثرش روت مونده. تو وقتی اینا رو داری میزنی اتفاقی که داره برای من میفته یهو شروع میکنی لایه‌هات داره دونه دونه روت برداشته میشه. چه جایی رسیدیم به چه بحثی؟ کانسپت پوچی. مادامی که من با ضعفام با دردام همه چیزایی که منو پوچ میکنه یکیشم، صادق و شفاف باشم، پوچی و اون ترسا و استرابا خودشون زمین بازی رو خالی میکنن. پس تو یک شرایطی رو داری فراهم میاری که آدما بتونن تپ کنن توی اون آرتیست درون خودشون. دقیقاً. ما دعوت نیستیم. شما به عنوان میهمان افتخاری معلومه که دعوتیم. آقا جلسه 4 کی بذاریم؟ اینا بچه‌ها رو پاشون رو میکوبن زمین. تو رو خدا همین الان دیدی. ان شاءالله بریم بشینیم یه دی ام تی مشتی بزنیم ده به یا بگوییم. بریم. محمد رضا یه 20 ثانیه مدیتیشن. نفس. آخه وای جدی خوبی؟ بابا دلتنگ. من اصلا دیگه فکر کنم قانون شده هر 20 اپیزود بشینیم یه بار با تو یه بحثی بکنیم. به خدا واقعا باعث افتخاره برای من که میتونم توی مجموعه خفن شما باشم. حالا فارغ از مجموعه خفن خود روی ماه تو ببینم. خیلی دلم تنگ میشه برات. من عاشقم. هر از گاهی دوستت دارم قربونت. یعنی حال میکنم هر سری هم که ویدیوهاتو با بچه‌ها میبینم. حالا بچه‌ها هم دوست دارم ولی خودمونیم، با تو خیلی بیشتر حال میکنم. برای خودت میبینم. نوکرتم. چه خبر؟ روبرای مشتی هستین؟ اوضاع چطوره بعد از این داستانا و اتفاقا؟ آخ الان خیلی خوبم. الان که یعنی تو این تاریخ به سر میبریم خیلی خوبم، ولی خب اولش مثل همه آدمای دیگه ترک زیادی خوردم، خیلی زیاد. و سهیل باورم نمیشه خودم اینجوری بخوام بهت بگم یه چیزایی تو من زد بالا که هیچ وقت فکرشو نمیکردم این شکلی باشه توم. هر روز گریه میکردم، همش احساس نامفید بودن، ناکارآمد بودن، میدونی یه حس عجیبی داشتم نسبت به خودم و همه فعالیتام. انگار که مثلا سالهای سال، من الان 36 سالمه، زیر یه چتر دروغی داشتم زندگی میکردم برای خودم. مثلا کاری به نه جامعه دارم نه بقیه اطرافیانم، برای خودم یه چیزی ساخته بودم که پوشالی بود، میدونی، و درسته توش پر از دستاورد بود، این بود اون بود، ولی حال دلم خوب نبود واقعا. و بعد از این اتفاقات یهو دیدم که چقدر اینا تو من زیاده، چقدر من خودم رو سرکوب کردم، چقدر خودم همه احساساتم در طول زمان محکوم شدن برای خودم و تو دنیای خودم. و انقدر که ناتوانم برای نشون دادن احساساتم، حال منو از همیشه بیشتر به هم ریخت. و حالا سنم میدونه دیگه، هر روز گریه میکردم. خوب نمیشد، واقعا خوب نمیشد. مثلا راه چارهشو بلد نبودم. پسر باید چیکار کرد الان؟ مثل همه آدما سعی میکردم منم اون چیزی رو که حس میکنم با حالا توانایی که دارم، اگر نوشتن یه متن، ساخت یک تصویره، اصلا درد و دل کردن با آدم ها، سال فارغ از فضای سوشال مدیا که تو اون فضا چه شکلی شناخته میشم، بتونم اون حسه رو تبدیلش بکنم به یک چیزی. ولی بازم کم بود، کار نمیکرد. تا اینکه رفته سعی کردم این زاویه دوربینم و یه خورده تغییر بدم به سمت دیگه ای و تمام توجه و تمرکزم رو بدم برای اون چیزی که سالهای سال واسش تلاش کردم، یعنی حفاظت از خلاقیت، یعنی ادامه راه خلاقیت. حالا توی ادوار مختلف همیشه سختی‌های مختلفی داشت. این سختی دیگه خیلی از همه عجیب‌تر و پیچیده‌تر بود و فقط هم برای من نبود، برای یک مردم زیادی بود، اصلا در همه جای دنیا، برای همه ما ایرانی‌ها.
و حالا باید تلاش میکردم که بتونم این خلاقیت رو همچنان دوربینم و عروش بر ندارم. درسته که دست خورده بود، جابجا شده بود، یا این فوکسش به هم ریخته بود، ولی دوباره تونستم برش گردونم و برای اون چیزی که ایستادم، برای بچه هایی که بیشتر از 1 سال و چند ماهه که باهاشون همراه شدم توی زندگیاشون، بتونم بیشتر اون احساس و انرژیمو خرج اونا کنم، ایده‌هامو خرج اونا بکنم، بیشتر فکر کنم ببینم باید الان چی کار کرد که حال هممون خوب بشه در مسیر خلاقیت، نه هیچ چیز دیگه، چون من هیچ کار دیگه بلد نیستم. میدونی این اتفاقا روی، یعنی مثلا یه بازه زمانی ما که از ایران زدیم بیرون، اینطوری بودیم که او کس خارج، اصلا من دیگه رفتم بیرون دیگه، یعنی دیگه نمیخوام، دیگه هیچی نمیخوام با ایران داشته باشم، نمیخوام توش کار بکنم دیگه، خستم. یعنی ما از خستگی زیاد و از اینکه هی میخواستیم یه سری کارهایی بکنیم و احساس کردیم محیطمون محیط حاصل خیزی برای رشد نیست، اونجا رو گذاشتیم کنار. و مهاجرت هم میدونی خب خیلی کار سختیه، اصلا عجیب سخته. یعنی من هنوز بعد از اینکه 16 سال زدم بیرون، هنوز احساس میکنم که این خونم نیست، هنوز چمدونامو باز نکردم، هنوز ارتباطمو با دوستای ایرانم دارم. اصلا این پادکست شاید یه راه فراریه که من هنوز با ایران در ارتباط باشم حتی. و اتفاقی که میفته اینه که این فشارهایی که شما براتون تو ایران اومد که خیلی سنگینه، اصلا من در جایگاهی نیستم که بخوام کسایی که تو ایران و کف خیابون بودن رو جاج بکنم ولی اینورم راحت نبود، میدونی، و اینور حتی شاید به یه شیوه دیگه ای سخت‌تر بود، به خاطر اینکه ماها تشنه اینی که بفهمیم توی اون محیط بودن یعنی چه، و تنها راه فهمیدن و درک ما از همین کانالای حالا شاید مثلا تلویزیونی و اینستاگرام، و بعد یه جوی بود که فعلا همه چی پاز، شرایط اصلا عادی نیست و غیر این موضوع صحبت کردن کاملا نامردیه و شرایط عادی سازیه، و جز این که میرفتی اخبار رو بگیری و میخوای دوست داری بفهمی حال و روز مادرت، پدرت، دوستات، برای بچه‌ها چجوریه، همه استوریا در رابطه با اینه. در صورتی که در زندگی واقعی توی ایران با اینکه هر چقدر جو ملتهبه، ولی آدما کنار هم دارن همدیگه رو میبینن و بیشتر یکم از این فضا هستن، یعنی یه فضای داخل به هر کنار هم بودن یه احساس دلگرمی به آدما میداد. ولی ما اینجا تنها و فقط از یک سوراخ اسکرین داره این پیغام ها داره به ما میاد که اینجوری شد، اونجوری شد، اینجوری شد، و این حس منفعل بودن و این حس این که من چی کار میتونم بکنم. و منم مثل تو، منم اینطوری بودم که اوکی، سنامون هم به یه حدی رسیده که ما میدونیم که، یعنی ما اول فکر میکردیم که وقتی به دنیا اومدیم دنیا خیلی دنیای بلبلی و جالبی میتونه باشه و بود آخه. تا یه دوره‌ای هم من فکر کنم از زمان به دنیا اومدن ما تا همین 10-15 سال پیش یه دوره خیلی خاصی بود که خیلی حالا عجیب غریب نبود. بعد که آره، بعد دنیا هم ریخت به هم. حالا جدا از بحث ایران، دنیا هم ریخته به هم، یعنی فقط الان ایران نیست که ریخته به هم، دنیا هم ریخته به هم. بعد که یه مقداری بزرگتر شدی و اطلاعاتت هم بیشتر کردی، رفتیم تاریخ هم خوندیم، دیدیم نه بابا، مثل دنیا همیشه در تلاطم بوده. رسما این 15 سالی که گذشته یکم آروم بوده. یعنی از نمیدونم از 2008 که نمیدونم مثلا اون فاینانشال کرایسیس اتفاق افتاد و اینا، از اون موقع تا الان یکم منطقی بوده. ما فکر کردیم دنیا همیشه اینطوری که البته میتونم باشه، ولی خب فهمیدیم نیست. منم مثل تو نشستم فکر کردم که چیکار میتونم بکنم. اتفاقا من از این قضیه چیزی که کشیدم بیرون منظم تر کردن پادکستام بود، میدونی، یعنی اتفاقا تو اون بازه زمانی که همه اینطوری بودن که آقا شرایط عادی نیست و اصلا راجع به هیچ چیزی غیر از این موضوع نباید صحبت بکنیم. خب تو 24 ساعته که اصلا کار درستی نیست بخوای درگیر این قضیه بشی، یعنی خستت میکنه، کاری هم نمیتونی بکنی، یه احساسی هم میکنی که کار مفیدی داری میکنی، فقط در جریان خبرها باشی، یعنی در جریان خبرها نبودن یه احساس گناه بود اصلا یه جورایی. ولی من به این رسیدم که خب این که اصلا مفید نیست برای من. من چجوری داشتم فرار میکردم؟ من داشتم با 1 ساعت 2 ساعتی که میخواستم آنپلاگ کنم به اصطلاح، میرفتم پیاده روی یا جیم پادکست گوش میکردم و این تنها اون 1 ساعت 2 ساعتی بود که منو میبرد دوباره تو خلسه از این اتفاقاتی که نیفته. بعد خودم رو گذاشتم جای بچه‌ای که دارن حالا پادکست تو ایران گوش میکنن یا طبقه 16 گوش میکنن یا هر چیز دیگه گوش میکنن، اینجوری که اتفاقا تنها چیزی که الان میتونه 1 ساعت به بچه‌ها بریک بده که اصلا دوباره بیان شارشن دوباره برگردن تو جنگ،
همین پادکست ها بوده که انگار مثلا رستوران رو بستی و انگار مثلا یا مدیتیشن هاوس رو بستی، انگار مثلا، یعنی من احساس کردم اتفاقا برخلاف اینی که الان میگن نباید یه سری کارا رو کرد، حالا بستگی به تیپ کاری هم که داری میکنی داری. من خودمو مسئول دونستم که اتفاقا این کارا رو بیشتر بکنم تا به جای که پازش بکنم. یعنی من از این دید به قضیه نگاه کردم. منم همینطور. یعنی مگه میشه تو با این همه مخاطب، با این همه شنونده، با این همه بیننده تو جایگاه خودت، هر کدوممون آدما منتظر شنیدن ما تو اون مسیرایی که بودیم؟ سوال خیلی باحاله. حالا من هی میگم که مدل خودم اولش داشتیم اینا رو ستاب میکنیم، گفتی فرمون دست توه، ولی تو یه چیزی رو یهو راجبش حرف میزنی میاد تو کله من شبیه یه چیز دیگه میشه، دوباره میخوام راجب اون حرف بزنم. این بلبله که میگی راست میگی. یعنی خیلی از زمانهای زندگیمون بلبل واقعا بلبل بود، یعنی داشت انگار مثل پرنده‌ای یا آواز باحالی میخوند، ولی از یه سنی به بعد برا من این بلبل شبیه بازی وسطی شد. اون بل وسط بازی وسطی یعنی چی؟ یعنی که همش تو فکر این بودم که آقا همین جوری توپه داره پرت میشه به سمتم از هر جهت و اگه بل نگیرم خدافظم. یعنی یه جوری هم محکم بهم میخوره که شتک میشم. یعنی حالا فارغ از داستانایی که ما توی جامعهمون داریم دیگه، مشکلات عدیده تری همین جوری داره بهش عد میشه و اگر که نتونی اینجا سروایو بکنی پسر باید بشینی بیرون. حالا اینکه چه جوری هم قراره دوباره بیای تو یکی بل بگیره تو رو بیاره تو، دیگه اصلا امیدی بهش نیست. منم مثل تو این بلبلم رفت به شکل بازی وسطی شد، بازی که بتونم همینطوری بل بگیرم، بقیه آدمایی هم که بیرون نشستن و بیارم تو بازی. الان اون آدمایی که بیرون نشسته بودن کسایی بودن که میگم 1 سال چند ماه بود من داشتن میشنیدن، همه نگاهشون به من بود. محمد رضا پروژه تعریف نمی‌کنیم، محمد رضا میتینگ نمیذاری راجع به خلاقیت حرف بزنیم، محمد رضا نمیای مثلا یه مسئله مطرح بکنی که ما بدونیم چه شکلی میتونیم تو این زمانی که همه چیز سخته فکرمون رو ببریم روی تولید محصول، فکرمون رو ببریم روی خلق آرت ورک، نوشتن یک داستان یا تصویرسازی کردن یا هر چیزی. براشون داشتم بول میگرفتم واقعا و هنوزم دارم میگیرم، چرا که همچنان ما تو سختیم سهیل. یعنی من الان یه سفری میخوام برم که 2 خرداد، باورت نمیشه که چقدر عجیبه، چقدر هزینه ها عجیبه. یعنی من موندم، صفر میشی تو اگه بخوای یه سفر ساده ای بری، باور نکردنی شده. دلار امروز 52,000 مثلا خورده ایه. چی شد تو این 3-4 ماه واقعا؟ یعنی چقدر این چی میگن قشر متوسط جامعه ما کامل داره هضم میشه، چقدر این توانشو داره تحمل بکنه. تا کجا ما میتونیم فشار این چنینی رو تحمل بکنیم؟ یه بخشیش برمیگرده به احساسات ما، یه بخشیش برمیگرده به حالا داراییامون، آن چیزهایی که براش تلاش کردیم، تواناییامون. بخش مهمش اینه که آقا من اصلا چه شکلی میتونم با همه این تواناییام بمونم تو این جایگاهی که دارم زندگی میکنم. واقعا داریم حذف میشیم سهیل، به معنای واقعی. یعنی واقع بین باشیم میبینی که انگار دوباره داری همش میگی نه امید دارم، نه امید دارم، دوباره فردا میبینی نه حاجی خیلی جدیه داستان و تو داری صفر میشی، واقعا داری میشی و این عدده هی داره بیشتر میشه، قدرتش هی داره کمتر میشه. من چی کار کنم؟ چه جوری میتونم برسم به اون، میدونی، چیزهایی که تصویر کردم تو ذهنم، چیزهایی که سالها براش تلاش کردم تو ذهنم؟ کاملا میتونم بفهممت اون قسمتی تو که از ایران دوری و یه سری اخباری رو داری دنبال میکنی، اونجایی که گفتی ببینم حال مادرم چطوره. واقعا اصلا یهو مثلا اینجوری شدم، قلبم یعنی زد، صداشو شنیدم. خیلی کار سختی داشتین شما و همچنان دارین. و اینکه چی میشه آقا، فردای ایران چه خبره، خانواده هامون چی میشن، بچه‌هایی که این همه تلاش کردن. حالا سهیل یه دقیقه بیا از خودم و خودت فاکتور بگیریم بریم کنار. من الان بچه‌های دهه 70-80 رو دارم باشون میشینم، یعنی هنرجوهای من اونان. واقعا شرایط سختی دارن. باز میگیم من و تو این همه سال تلاش کردیم یه سری چیزایی رو واسه خودمون ساختیم، میدونی، یه ذره استیبل شدیم تو فضامون. این بچه‌ها میخوان چی کار بکنن؟ اگه من نباشم، تو نباشی، اگه افرادی مثل ما نباشن که همراه اینا باشن، دست اینا رو بگیرن، بشنونشون، همراهیشون بکنن، چه اتفاقی میفته واقعا؟ پس من باید دردای خودم بذارم کنار، بگم ولش کن محمد رضا، دردات زیاده میدونم، یه دقیقه بیا اینور ببین
با همه این توانایی‌ها و اون ضعف‌ها چجوری میتونی به 4 نفر دیگه میدونی یه انرژی بدی، یه انگیزه بدی، یه کاری بکنی که یه خورده اونا آینده براشون میدونی انقدر ترسناک نباشه. آره میفهمم چی میگی. بعد تو نگاه میکنی مثلا تو آمار مثلا چه میدونم مثلا میانگین خوشحالی کشورها، میانگین سطح پروداکتیویتی کشورها، مثلا یه سری آمار دیگه نشده که کشورها چقدر مثلا نروژ دقیق شده رفته داره چیا رو اندازه‌گیری میکنه. بعد من اینطوری هم که پس اینا رو اگه بخوای راجع به ایران نگاه کنی اصلا از نظر روان، از نظر بابا اینا توی ما نهادینه داره میشه، میدونی؟ یعنی ما الان توی بچگیامون یه چیزایی تومونه که تو بزرگی ما معلوم نیست چقدر حالا اینا 10 سال 15 سال دیگه خودشون نشون بده تمام این عقده ها، تمام این. ولی ادین لاوده حاجی همین که گفتم من به این نتیجه رسیدم دنیا یعنی سنت که میره بالاتر و بالاتر میفهمی همینه. من خیلی دوست داشتم همه چی بهشت بود، میدونی، چون پتانسیلشو دارم میبینم اینجوریه که میشه دیگه، اگه 2-3 نفر انگول نکنن میشه، میدونی، اگه دنیا یه سریا کرم نریزن میشه، کسی کاری اگه نکنه واقعا هوا انگول کردنی دنیا آخه خوشگله، همه دوست دارن دست بزنن به چه جوری. آره نه اونم نمیدونم، اونم سادیسمه، نمیدونم چیه، چون تو هم میتونی لذت خاص خودتو حتما که نباید با بقیه آدما، نمیدونم حالا، ولی کلا منظور من اینطوریه که سنت که میره بالاتر میفهمی که این هست، یعنی این میگم یه جمله معروفی هست میگن بچه که بودم میخواستم دنیا رو عوض کنم، بزرگتر که شدم فهمیدم خودم رو باید عوض کنم، میدونی؟ و مال ما معمولا یه حالت داریم شیپ میگیریم، داریم اداپت میشیم و من به این نتیجه رسیدم که آجی الان این حالت الان بده، سال دیگه هم احتمالاً داره 10 تا اتفاق دیگه هست که حالت بده، یعنی خیلی دیگه یواش‌یواش میشه آماده شدن، میدونی به هر حال عزیزات قراره فوت کنن، میدونی به هر حال قراره اتفاقای بعد همچنان بیفته، میدونی دیگه پترن رو دیگه داری میبینی، این پترن داره همینطوری اتفاق میفته، چی از توش میکشیم بیرون. یعنی من الان دیگه واقعا با دعوام با کسی بشه توی جلسات صدام یکم مثلا بره بالاتر و اینا، ولی آخرش اینجوری که خب چی میتونیم حالا از این جلسه بکشیم بیرون، یعنی آخرش تاش دنبال من اینم که برای یعنی ما بیا یه چیزی از توش بکشیم بیرون. الان من دارم سعی میکنم که احساس میکنم باز اگه بعدی این قضیه رو ببینیم، خوبی این قضیه هم اینه که آقا این جامعه خواب نیست دیگه، این جامعه خواب نیست و پسش میگیریم پسر، پسش میگیریم no doubt. یه چیز خیلی باحالی که گفتید راجع به این که بچه بودیم فکر میکردیم که باید دنیا رو تغییر بدیم، بزرگ که شدیم فهمیدیم که نه، داستان از خودمونه. این به خاطر قسمت اولش اینه که ما خودمون رو همچنان جدا میدونستیم قبلها از این هستی، میدونی، ولی مادامی که ما توی این مجموعه ایم به نوعی خودشیم دیگه، یعنی مثلا هر چی تو منه الان منه دیگه، جدا از من که نیست، هر چی تو این خونه است خونه است دیگه. پس هر چقدر این آبجکت های داخل خونه، هر چقدر منی که داخل این کیهانم بتونم توجه و تمرکزم رو برگردونم روی چیستی خودم، روی ماهیت و آیدنتیتی و یعنی هویت فردی خودم، شناخت بیشتر احساسم، از اون طرفم کیهان کامل میشه. یعنی این مبله که الان اینجاست تو این یعنی چیدمان، اگه کج باشه خونه بد دیده میشه، اگه صاف باشه خونه خوب دیده میشه. در نهایت هر آن چیزی که من هستم به هر شکل تاثیر مستقیم داره روی بهتر شدن تصویر نهایی دنیا. برای همین منم به این قائلم و هر چی که دارم، واقعا دارم میگم، انرژی، نفس میکشم این فضا رو که بتونم اندکی آگاهیمو نسبت به خودم بیشتر بکنم، آگاهیمو نسبت به تجربیاتی که توش دردم زیاد کشیدم بیشتر بکنم، چون از اونا میتونم درس بگیرم. و هستی کارش اینه، واسه ما کلاس میذاره که اصلا یاد بگیریم چی یعنی چی. هی ما رو توی ارتباطات مختلف، حالا چه انسانی چه کاری، هر شکلی، اصلا تو ارتباط با خودش هی قرار میده که ما از اون یه درسی بگیریم. و من میرم رجوع میکنم دوباره به خودم، آقا درس من از این ارتباط با این آدم چی بود؟ درس من از این اتفاقی که رفتم تو این کاره چی بود؟ یا همین اتفاقی که الان باهاش شروع کردیم این جلسه رو، درس من چی بود؟ میدونی دارم چی میگم؟ من چجوری تونستم خودم با این مسئله، میدونی، به یک آگاهی‌های خاصی برای خودم برسم؟ کاری ندارم، چون اگه من خودم رو بتونم
زاویه‌م و چیدمانم رو تغییر بدم، اون خونه‌ای که گفتم قطعاً زیباتر دیده میشه. حالا در رابطه با اینکه تو خیلی دوست داری با کلمه هم بازی بکنی و این جمله هم گفتی نه این جمله هم گفتی که ما خودمون از دنیا جدا میبینی، من یاد آلن واتس افتادم. یه فیلسوف خیلی معروفیه که فکر کنم خیلی از بچه‌های ایرانم بشناسنش و من خیلی بهش گوش میکنم، خیلی دوست دارم نگاهشو. و یه جمله خیلی باحالی میگه ما معمولاً وقتی یه نفر به دنیا میاد میگیم مثلا خوش اومدی به این دنیا اومدی، میگم به این دنیا اومد، به دنیا اومد، میدونی. ولی آلن واتس میگه you didn't come to this world، تو به این دنیا نیومدی، you come out of this world، تو از این دنیا اومدی بیرون. یعنی این حس خارجی که ما از جنس خارجی وارد این دنیا شده رو تبدیل میکنی که بابا تو از خود از همین جنس، از همین دنیا، از همین مولکول ها و از همین اتم ها و از همین جنس اومدی بیرون و اینقدر خودتو جدا نبین، تو از این اومدی بیرون، نه که به این اومدی. و آره و من فکر کنم یک مدت زمان خیلی زیادی رو ما داریم سپری میکنیم، حالا درصد خیلی بالایی از این داستانا تجربه‌های شخصی که آدم خودش باید اکتساب بکنه، ولی درصد زیادیش هم بهمون یاد ندادن. این ویدیوهای تیک تاک هست که نشون میده میگه ما تو مثلا ما این همه رفتیم مدرسه، نه یاد گرفتیم با خدای خودمون چجوری ارتباط برقرار کنیم، نه یاد گرفتیم کارهای تکس پر کنیم، نه یاد گرفتیم خونه بخریم، نه یاد گرفتیم چجوری شغل پیدا کنیم، نه ولی خوب قضیه فیثاغورس رو فهمیدیم. الان داستان ما الان همینه، یعنی ما الان واقعا یه سری چیزای اراجیف یاد گرفتیم ولی بزرگترین مسائلی که الان توی این سن خیلی مهمی باش داریم روبرو میشیم یاد نگرفتیم. میشم فهمید چرا دیگه. برای پدر مادر ما انقدر کامپلکسیتیش بالا نبود، انقدر پیچیدگی زندگی بالا نبود برای زمان اونا. میدونی اونا دیگه یه تلویزیون اومد تازه اشقران رنگی شده بود، کرکوپرشون ریخته بود دیگه، مثلا حالا تکس و مکس اینا هم که از اون موقع نمیگرفتن، یه چیزی هم میدادن تازه. ولی کلا منظور من اینطوریه که یه بازه زمانی خیلی زیادی رو ما داریم میذاریم تا همین حرفی که خودت زدی، تا این احساس جدایی بین خودمون و دوره الماس میگه ما تو چشامون همیشه فکر میکنیم که این چشه است، پشتش هیچی نیست و این ماییم که داریم دنیا رو ابزرو میکنیم. این طول داره برای ما میکشه تا بتونیم این یکی بودنه رو بتونیم واقعا احساس بکنیم. که مدیتیشن من خیلی نسبت بهش اولش چیز داشتم، یعنی به راحتی نمیپذیرفتم مدیتیشن من به خودم میشم کار میکنم، من اینجوری هم اونجوری هم، من مدیتیشن لازم نیستم. من میدونی طول کشید از سر سم هریس، از صدقه سری سم هریس با این اپ ویکینگ آپ که فهمیدم بابا مدیتیشن اصلا اون چیزی که تو فکر میکنی اینجوری نیست، بشینی ریلکس کنی آروم بشی. میدونی این اتفاقا داری ابزرو میکنی، فقط داری یک زمانی رو اختصاص میدی به مشاهده افکارت، به مشاهده خودت، به مشاهده. میدونی نه اینکه بشینی چون اعصابت خورده ریلکس کنی. میدونی و کانسپت ها رو خیلی اشتباه فهمیدیم. میدونی خیلی اصلا همه رو اشتباه زدیم، یعنی از اون تولد بگیر که داداش داری اشتباه میزنی از تولد اومدی به دنیا، همونا بهتمون گفتن. اصلا ماجرا این تولده که چیز عجیب غریبیه. من الان یه بخشی از این تولد رو مثلا کلی بهش فکر کردم که چقدر آقا همین تولدی که ما جشنش میگیریم و به قول چقدر هم قشنگ گفتی و چقدر جای جالبی گفتی که اون فیلسوف عزیز گفته بود که ما از خود این هستی متولد شدیم، ولی همچنان سهیل ما اون قفسه رو، اون فضای امنه رو انتخاب میکنیم. ببین رحم مادر چه شکلیه، یه فضای امنیه که همه چی داره از همه جا میاد، غذا تا یه جایی میاد، تاریکه، تو خودت داری وظیفه جابجاییت با یکی دیگه است، میدونم چی میگه، یه فضای امنیه که تو اون تویی. وقتی ما از اون جدا میشیم، یعنی یکی از بزرگترین ترس‌های زندگیمون رو در واقع داریم تجربه میکنیم. ما رو هول میده توی دنیای پر از ناشناخته، پر از نور، پر از آبجکت، پر از رنگ، پر از چیز میز که الان تو میخوای ببینی اینا چیه، تو میگی what the fuck، من بذار تو اون تاریکی باشم. و ما همیشه همینیم، همش دوست داریم تو اون فضای تاریک باشیم، چون هر چیزی خارج از این ما رو ناامن میکنه، میدونی. و برای این ناامنی ما اولش میزنیم، گریه میکنیم، همه دارن دست میزنن، ما به دنیا آمدیم گل و شیرنی و بادکنک و اینا، من و تو داریم گریه میکنیم با این به دنیا آمدنه. و همچنان
هر جای دیگه ای که این تجربه ها رو داریم، هر جایی که قراره دوباره وارد فضاهای جدید و ناشناخته بشیم، به همون اندازه تولدمون اون درد رو میکشیم، به همون اندازه اون ترس رو داریم و هی معلومه همه جا، حتی توی اضافه کردن یک سواد و آگاهی هم ما دوست داریم تو اون تاریکیه باشیم. تو رو خود ما رو نبریم با چیزای جدید آشنا بکنین. من قراره خیلی درد زیادی بکشم از این همه چیزایی که نمیدونم. ترجیح میدم هیچی ندونم تا درد کمتری بکشم. مثل رحم مادر دیگه، تاریکه، ابعادش مشخصه، غذاتو، دونتو، آبتو، وظیفه جابجاییت با یکی دیگه است. ولی وقتی تو آگاه تر میشی، این خودتی که باید مسئولیت بپذیری، خودتی که همه چی به خودت برمیگرده. سخته و ما همیشه دوست داریم که اونجا نریم. خیلی باحال بود اینایی که گفتی، لذت بردم. درستم میگی. ببین اصلا کلا همه فکر میکنن ماها یا حتی این پادکست، مثلا پادکست تک و تکنولوژی و کامپیوتر و iOS و اندروید و نصب ویندوز و ولی این نیست. یعنی مثلا منبع هستی شناسیه. آفرین. مرحله اول هستی شناسی اینه که ما بفهمیم اصلا ما چی هستیم. یعنی ما خیلی داریم حساب باز میکنیم ما خودمون رو میشناسیم. اینی که تو میگی توی رحم توی یه جای آرامی نشستی، من سوال برام چرا من به سمت آرامش دارم کشیده میشم؟ میدونی چی منو اذیت میکنه؟ از چی فرار میکنی؟ از چی میترسی؟ و حالا نکته ای که از موقعی که این چت جی پی تی و این ای آی اومده، حالا نمیدونم خیلی شاید فیلم وستورد رو ندیدن یا خیلی فیلم های دیگه یا حتی مثلا بلید رانر، میدونی و اینا این مسائلی که از دهه 1950 بیشتر 1960 روش خیلی بهش رسیده بودن. تمام اتفاقاتی که الان تو دنیای هوش مصنوعی داره میفته اتفاقاتی بوده که از زمان قبل بهش فکر میکردم ولی الان داره اتفاق میفته. و چرا دارم این حرفا رو میزنم؟ به خاطر اینکه تو وقتی میری نگاه میکنی، مثلا الان هوش مصنوعی رو داری نگاه میکنی، مثلا این چت جی پی تی و اینا که خیلی باهاش اضافه، اینا خیلی پارامتر داره. یعنی یه سری دیتاهای خیلی زیادی رو اینا داشتن و مثلا تو میتونی پارامتر مهربانی، پارامتر مثلا شاکی بودن. بعد یه کار خیلی باحالی که تونستن بکنن، اینا تونستن توی این الان مثلا من که الان پارامترها رو دارم نگاه میکنم، تو مثلا میتونی ویزدامو از نالج از کانتنت اینا رو جدا کنی. یعنی تو میتونی بگی یه حرف خیلی مشتی باحال پربار رو مثلا آقای جوکر بگه، میدونی؟ و این تفکیک پذیریه خیلی جالب بود و این کمک میکنه که تو بیشتر بفهمی این مغزه چجوری داره کار میکنه. چون تو فکر می‌کردی این ای آی داره یه چیزی همینطوری میپرونه، ولی میتونی بفهمی آقا این لایه‌های مختلفی که با هم تفکیک شده. و سر این هوش مصنوعی ساختنه تو داری فکر میکنی که کل نکتهش اینه که ما انسان‌ها چجوری این مغز رو که ما نمیدونیم چجوری کار میکنه، خیلی فعلا داریم یه چیزی ازش میفهمیم، ما این مغزمون چجوری داره کار میکنه که بریم ببینیم اینو بسازیم. یعنی به واسطه این که تو میخوای این هوش رو بسازی، باید بری ببینی مغز چجوری کار میکنه. چی میشه که من یه چیزی میگم که فرقی ناراحت میشه؟ چجوری باید آیا این ای آی بهش بر میتونه بخوره؟ میتونه ناراحت بشه؟ آیا مثلا من میتونم از این آدم درخواستای عجیب غریبی بکنم؟ چی میشه که اون اتیکالیتی و یا اینی که این حرف درسته، اخلاقیه؟ اینا سوالای فلسفیه، اینا تکنولوژی هوش مصنوعی ای آی نیست. میدونی اینی که تو بری سوالای گوگل رو وقتی نگاه میکنی که وقتی دارن مثلا ماشین سلف درایوینگ درست میکنن که اگر ترمز ماشین بریده، برای ماشین 2 تا مسیر وجود داره، از سمت چپ بره بزنه به یه پیرمرد 90 ساله میمیره، از سمت راست بره میزنه یه بچه 10 ساله میمیره، ای آی کدوم باید انتخاب کنه الان؟ میدونی اینا دیگه اینا سوالا و واسه همین دارم میگم تکنولوژی به ما کمک میکنه به این سوالای دیپ برسیم. بله واقعا. یه چیز خیلی باحالی که گفتی آقا، ما خیلی باحال گفتی و خیلی خوشم اومد، چون گفتی پرسشی که ما همیشه این روزا با خودمون داریم این که من چیم. دقیقاً همینه. چون میدونی با پرسش من کیم
به هیچ نتیجه ما هیچ وقت نمیرسیم. چرا؟ چون من کیمه هی منو میبره تو ایگوی خودم، روی اون هویتی که اون روحه و همه میشناسنش و خودم میشناسمش. ولی من چیم انگار یه لایه عمیق‌تریه که اتصال منو با همه جای این هستی انگار میخواد پرده برداری بکنه ازش. و ما به نظرم بیشتر وقتمون رو باید بذاریم که ما چیم، یعنی اون قسمتی که در حقیقت میره جزو ناخودآگاه جمعیمون، چون بخشی از اونم هستیم دیگه. ما یه قسمت خودآگاه داریم، یه قسمت ناخودآگاه فردی داریم، یه قسمت ناخودآگاه جمعی هم داریم و ما تو اون لایه ها با هم یه جوری متصلیم، یه جور عجیبی که خب معلومه هر چیزی که از این جنس سوالایی که تو پرسیدی باید پاسخش قطعاً با یه ذره دانش فلسفی باشه. یعنی الزاماً این تک نمیتونه کار عجیبی برای ما انجام بده. و میدونم الان اتفاقات خفنی داره میفته توی این حوزه، ولی من صرف وایستادم بگم که ما از بین نمیریم پسر. یعنی ما اون چیزی که داریم تولید میکنیم هیچ، از نظر خودم هیچ موقع اون AI حالا شاید خیلی این چیز باشه، تعصبی باشه. چرا اینو میگم؟ چون که ما همش داریم راجع به هوش صحبت میکنیم. اوکی، هی میگیم هوش مصنوعی. نمیدونم، من الان که همین لحظه به ذهنم رسید یه چیزی که اون هوش نداره و خیلی هم مهمه و همه چی به نظر من از اون کانال انجام میشه، احساسه. میدونی چی میگم؟ یعنی من حتی الان به بچه‌ای هم که باشون دارم کار میکنم هنرجوام میگم آقا خلاقیت از کانال احساس. میدونی؟ روحانی تخیل نمیخوام. به نظر من AI روحانی تخیله. خیلی خوب میتونه ایمجین کنه، خیلی خوب میتونه تصویر بکنه، خیلی خوب میتونه تخیل بکنه. میدونی؟ فوق العاده میتونه واقعا ایده پرداز باشه، ولی ایده پردازی بدون احساس برای من پشیزی نمیارزه. چرا؟ زندگیش کردم سهیل، واقعا دارم بهت میگم. تو وقتی از این کانال احساس میرسی به اون ایده و کانسپت و اون ماجرایی که میخواد خلقت صورت بگیره هر جای دیگه از این دنیا، اون دیده بشه، شنیده بشه، تکون میخوره اون جای دیگه دنیا به هر زبانی که ترجمه بشه. ولی خیلی از ایده های ما، خیلی از کارهایی که اسمشون رو حالا میذاریم مثلا از کانال خلاقیت، اون اتصال به احساس وجود نداره. برای همینه که عموم آدما نمیتونن درکش بکنن، حسش نمیتونن بکنن. ما میخوایم این خلاقیت بیشتر از این که فهمیده بشه، من میخوام حس بشه. میدونی ما با مفاهیم خیلی آشناییم، کلی درس خوندیم. اصلا ما توی یه زمانی داریم زندگی میکنیم که بشر از همیشه بیشتر مسلط به استفاده از نظام معنا و مفاهیم. خب معلومه که معنا رو خوب میفهمیم، ولی سهیل یه خبر بد دارم. ما هر چقدر به این نظام معنا و مفهوم مسلط شدیم، این لایه احساسمون خاکستری تر شد. دورتر شدیم نسبت به حسامون. برای همینه گره زدن حس به مفهوم کار خیلی سختیه و به نظر من از پسش هوش مصنوعی بر نمیاد، مگر اینکه یه روز برن دنبال ساختن حس مصنوعی. نمیدونم که اونم باید راجبش بعداً صحبت کرد. به نظر من مادامی که همه چیز معطوف هوشه، اینکه بیشتر چگونه تخیل کنه، بیشتر چه شکلی الله این دیتا هایی که تا الان به وجود اومده بتونه یه اتفاق جدید رو پیش بینی کنه یا حدس بزنه یا بخواد راجع به اون نظری بده یا تصمیمی بگیره. ولی وقتی که اون احساس نباشه، هیچ کدوم اینا اونی که من میخوام نیست، اونی که آدما حسش میکنن نیست. ممکنه تصویر فوق العاده جذاب باشه ولی توش حس نیست. ببین حرفت بد درسته و نکتهش هم دقیقا همینه. نکتهش اینه که دوره برمیگره به همون که ما چی هستیم. یعنی چی باعث میشه که بگیم، چون من خودم همیشه این جواب سواله مثلا اینجوری بودم که خب اگر یه هوش مصنوعی که خیلی بهتر از انسان میتونه کار بکنه، خب دیزرو میکنه که احتمالاً شاید ما رو هم به این ببره. بعد این سوالایی برام پیش من اینجوری که خب تو خودت اگر میدونی در دنیا هیچ فلسفه نکته خاصی نداره، اگه بخوای از دید اِوولوشن فقط بهش نگاه بکنی، خب چرا حالا هوش مصنوعی بره؟
میدونی خب اون چه کاری اصلا. خب من خودم میمونم و دوباره اینا همینا باعث میشه دیگه. ببین تو حالا مرحله بعدی که اتفاقا بخوای هوش مصنوعی دیولپ بکنی، مجبور میشی همین حرفی که تو زدی بهش حس بدم. دادن حس یعنی چی؟ چه جوری من اینو میتونم تعریف کنم؟ اونجاست که تو پوش میشی بری بفهمی حس اصلا یعنی چی. من احساس میکنم ماها هنوز نرفتیم. ببین ما توی دنیایی به وجود اومدیم که اینتویشن و احساسامونو به ما یاد دادن که بده و اگه تو بتونی اینا رو خفه کنی و فقط با لاجیک و منطق من خودم چیزم دیگه، من خودم ویکتیم این قضیه ام دیگه. کسی میخواد از من تعریفم بکنه میگه اینتویشنت خوبه، میدونی، ولی اینتویشنت خوبه یعنی که مثلا لاجیکت خوب نیست یا مثلا میدونی، یا مثلا تو یه سری کارا رو و منم خودم نمیفهمم چه جوری دارم فانکشن میکنم. و اتفاقا الان یه سری کتاب خیلی به علاقه من شدم به همین اِوولوشن و اینا که این که اصلا چه جوری میشه که ما انسان‌ها بدونیم که مثلا یه چیزی رو بهمون میگن 1000 تا. ببین تو برای اینکه یک نفر آدمی رو تو یعنی الان یک آدمی از کاملا از یک جای نجومی بیاد که مثلا من تو تا حالا ازش خبر نداریم، اینی که مثلا بگم من یه لیوان آب به من بده، میدونی، این اصلا چیز قابل، یعنی اگه بخوای واقعا خیلی از بیس کد اینو دوباره بخوای برای یه نفر توضیح بدی، اینه که لیوان چیه؟ لیوان برای چی؟ چرا شیشه ای؟ آب برای چی؟ میدونی، یعنی من به تو یه جمله خیلی ساده رو میگم یه لیوان آب به من بده، اگه قرار باشه یه کسی همین الان برای اولین بار بشنوه اینو، یک چیزی رو بشنوه، خیلی سوال وجود داره. چرا اصلا باید دارن سر کار آدما؟ پول چیه؟ میدونی، یعنی که بره با پول لیوان بخره، میدونی، یعنی خیلی خیلی اینفورمیشنه که ما انسان‌ها داریم خیلی اینو effortlessly میفهمیم اینو، ولی هنوز نتونستیم بفهمیم. توی وستورد هم I'm not spoiling، یعنی اسپویلش نمیخوام بکنم دیگه، انقدر دیگه به انسان نزدیک شدن از نظر تکنولوژی، هم از نظر این که مثلا سینتتیکلی یه چیزی شبیه پوست درست کردن، اصلا نمیتونی ببینی یارو، ولی هنوز دنبال اینه که دانشمنده هنوز دنبال اینه که این آقا لایه آخری که من اینو دیگه بگم اصلا هیچ تفاوتی بین انسان و ربات میتونه وجود نداشته کیه. حتی اومده مموری گذاشته برای ربات‌ها، بهشون یه بک‌گراند داده که تو مثلا بچه داشتی، بچت فوت کرده، بهشون مثلا استوری لاین داده بهشون، میدونی، و هر کدوم از این ربات‌ها تنها مرحله آخری که نمیتونست کرکش بکنه یا داشتن تستش میکردن سافرینگ بود که آقا آدم‌ها اذیت سافر میکنن. تو کی میتونی یه توستر رو برق بکشی و این کار گناه داشته باشی؟ آقا توستر رو تو نمیتونی برق بکشی، میدونی، کی به این مرحله میرسیم؟ و زمانی که اگه توستر رو برق بکشی، یعنی ما انسان‌ها چرا حقوق انسانی داریم؟ به خاطر اینکه سافر میکنیم، به خاطر اینکه اذیت میشیم، به خاطر اینکه اگر بزنن تو گوشه دردت میاد، میدونی. هر موجودی که سافر میکنه، واسه همینه که این داستان فاز انیمال و نمیدونم این حیوانات رو نکشیم و نمیدونم ویجیتریانا، که حالا ویجیتریان اونها هم داستان خودشو دارن دیگه، حالا موضوع رو نمیخوام بحث کنم. ویجیتریان انگار اپرنتلی بیشتر دارن میکشن، چون اون کسی که میخواد این ویجیا رو درست کنه باید بزنه کلی حیوان و پردیتور و اینا رو همه رو دوز حذف کنه، یعنی همه ملخا رو باید بکشی، همه چی باید بکشی تو بتونی یه دونه گوجه درات. ولی کلا حرف من اینه که ما آدمای پیچیده‌ای هستیم و تکنولوژی جذابیتش برای من اینه که داره کمک میکنه که به این پیچیدگی فرا ببریم. پس نرد تکنولوژی، اتفاقا همه میفکر میکنن یه سری آدما علوم تجربی رفتن، یه سری آدما رفتن ریاضی و مثلا تکنولوژی. من اتفاقا همه رو تو یه مسیر میبینم. دقیقاً. بذار یه دقیقه برگردیم چون خیلی مرتبطه راجع به این حرفایی که زدی. یه ذره یعنی ابتدای ماجرامون، ما تولدو گفتیم، درداشو گفتیم، ماجراشو گفتیم، حالا الان اومدیم تو این خونه که حالا یه والدی داریم، پدری داریم، مادری داریم، حالا تک مادر، تک پدر، هر جوری که هست، عموی دای خاله هست. ماجرا از این قراره که پسر، من و تو با یه الگو و یک پترن مشابهی اهلی شدیم و برای همینه که کاربونی هم همه شبیه همیم. نه در این تاریخ، از خیلی سالهای پیش، از صدها سال پیش، وقتی که من و تو توی اون خونه با یک الگوی در حقیقت فرمان برداری که ماجراش استفاده از تکنیک تشویق و تنبیه تربیت میشیم و اهلی میشیم، خروجیای هممون یکیه. یعنی آدمایی که از توش میان بیرون همه شبیه همم، چون که الگوی
میدونی تربیتمون یکی بوده، یکسان بوده. بنابراین توی اون قسمت از زندگیمون ما با یک سری از بایدها و نبایدهای آشنا میشیم که دنیا میخواد و به دست نزدیکترین افراد زندگی ما که پدر یا مادرمون هستن، میدونین رو ما داره دقیقاً حالا کد گذاری میشه، اگه بخوایم خیلی وستوردی بگیم همون تو بچگیه. دارن میگن این کارو بکنی بده ها، اون کارو بکنی خوبه، اینجوری باشی بهت جایزه میدم، اونجوری باشی تنبیهت میکنم. ولی میدونستید از سر بذار کاملش کن، نمیذارم باید بذاری تماشا. قول دادم من تو کمتر بپری وسط حرفم تو این جلسه چون مهمه. ببین بعد اونجا بذار بگمش، آخه داشتیم راجع به حس حرف میزدیم، همونجا احساس ما کشته شده. دقیقاً اونجایی که ما فرمان بردار شدیم احساس ما کشته شده و خیلی بیشتر روی هوشمون کار شده. برای اینکه من بفهمم کی باید جایزه بگیرم باید پسر باهوشی باشم، برای اینکه بفهمم کی تنبیه نشم باید بدونم که چجوری از هوشم استفاده کنم که تنبیه نشم. خودم احساس خودم رو سرکوب کردم، به نوعی خیانت کردم در حق خودم. بچه بودم، زور نداشتم، زورم به والدم نمیرسید. اونا اینو از من میخواستن، میگن یه جایی در طول زندگیت باید بیستی و میدونم ناراحت کننده است که آدم به خودش خیانت بکنه چون خودت با دستای خودت سرکوب کردی احساساتتو. ولی بگید داداش پسر دختر ردیفه، من اون موقع زوری نداشتم، ببخشی خود کودکت رو که مجبور شدی توی اون سن به پدر یا مادر یا کارهایی که ازت میخواستن چشم بگی. من اینجوری تربیت شدم، اینجوری بزرگ شدم، چجوری انتظار دارم توی 36-7 سالگی دسترسی به کانال احساسم راحت باشه؟ من یاد گرفتم که همش رو سرکوب بکنم. من یاد گرفتم که فقط پیام‌های اونا رو دنبال بکنم. اونا چی میخوان؟ بابام چی میخواد؟ مامانم چی میخواد؟ جامعه‌ام چی میخواد؟ اینکه من خودم چی میخوام توی ذهنم محکومه، توی ذهنم ناپسنده، ناخوشاینده. و این اون چیزیه که هوش مصنوعی هیچ وقت نمیتونه درکش بکنه. ولی من و تو ممکنه یه روز با دیپ شدن و فکر کردن و اندیشیدن، باز کردن اون در سیاه، چی بهش میگن، انبار سایه هامون پر از چیزای سرکوب شده است، بتونیم بکشیمشون بیرون، بیشتر بشناسیمشون تا رفته رفته با این من چیستمه بیشتر آشناشیم. حالا بگو. من واقعا نمیخواستم حرفتم قطع بکنم چون واقعا آدم نه من واقعا نمیخواستم قطع بکنم، ولی چون دقیقاً داشتی راجع به یه موضوع صحبت می‌کردی میخواستم یه اشاره فقط به این قضیه بکنم که میگم من حداقل راه و روش من برای فهمیدن این موضوعات دیپ فلسفی با خوندن کتاب‌های دکتر قلیقل، دکتر قلی غلامی و قلی علی اینجوری نبوده. میدونی من اتفاقا رندوملی از این ور برای اینکه بفهمیم مثلا ماشین لرنینگ یا چجوری کار میکنه، دقیقاً همین نکته که گفتی با سیستم این که به ما یا ما رو تنبیه میکنن یا ریوارد میدن، من با اینکه ماشین لرنینگ مثلا یکی از 3 تا متد ماشین لرنینگ مثلا reinforcement لرنینگ، فهمیدم که یعنی من چه جوری داریم به هوش مصنوعی یاد میدیم و دارم میفهمم که ما اومدن به انسان‌ها نگاه کردن. من تازه از اونجا فهمیدم چرا این سیستم چه خوبیایی داره چه بدیایی داره. یعنی میگم کاملا دارم از یه در دیگه یه چیز دیگه دارم یاد میگیرم. یا من باب مثال مثلا چیزی که مثلا داشتیم راجبش صحبت میکردیم با هم دیگه الان این بود که تو مثلا گفتی احساس یا حس که بخوای اینا رو توی کریتیویتیت بیاری. ولی نکته خیلی جالبی که وجود داشت مثلا من فهمیدم خب ما همیشه وقتی داشتن پیش بینی میکردن که چه اتفاقی در آینده برای هوش مصنوعی مثلا من باب مثال میفته، این بود که ما فکر میکردیم که کارهای کریتیو و هنری و خلاقانه میمونه برای انسان‌ها. یعنی قسمتی که هوش مصنوعی نمیتونه توش ترایو بکنه این قسمت نمیدونیم، چون ما نمیدونیم خلاقیت چجوریه، ما نمیدونیم که چجوری کار میکنه. به خاطر اینکه نمیدونستیم اینو گذاشته بودیم مرحله آخر و اینم تقدیم کرده بودیم به انسان‌ها که ما اگه همه این کارهای دم دستی مثل کشیه رو، ظرف شستن و کارهای یدی و اینا رو همه رو بسپاریم به هوش مصنوعی، وقت داریم که بشینیم دیگه فقط کارهای خلاقانه بکنیم. اولین اتفاقی که افتاد از زمانی که هوش مصنوعی شروع شد، اینو فکر می‌کردیم مرحله آخر هوش مصنوعی که دیگه بتونه بشینه وسط شعر بگه. اولین مرحله شد. یعنی اولین مرحله شد
یا عکس جنریت کردن و جنراتیو ای آی و متن نوشتن و شعر گفتن و اصلا میخوام الان بزنم ببینم تو حوزات بود. الان تو رو زده تو پرت، من الان میتونم بگم آقا یه شعر در وصف مثلا محمد رضا بنویس و واقعا هم برات نویسم مشتی. بعد مهم اون نوشتنش نیست، فقط برای من آره ولی میخوام یه چیزی بهت بگم. میخوام ببینم که من میخوام بهت بگم باز ما اگه داریم میگیم توش احساس نیست، آیا میدونیم داریم راجع به چه حرف میزنیم؟ یعنی آیا معنی این که احساس ندارد یعنی چه؟ آیا چون معمولا ما یه چیزایی رو هنوز چون درک نکردیم داریم میزنیمش یه حالت اتفاق ماجیکال جادویی داره میفته که مثلا ما انسان‌ها داریم یه طوری اکت میکنیم که هوش مصنوعی نمیتونه اکت بکنه. بعد من رفتم نگاه کردم آقا چجوری داره این عکس‌ها جنریت میشه، چجوری این کلمات داره چجوری تو تایپ میکنی واسه خودت یا رو شروع میکنی نوشتن برات. و خیلی نکتهش جالب بود که آقا این فقط داره کلمه به کلمه، حرف به حرف یا تو عکس پیکسل به پیکسل بعدی رو از پترن هایی که با دیتای خیلی زیادی که بهش دادیم و پیش بینی کرده داره پشت هم میذاره. یعنی اگه تو مثلا داری میگی سلام آقا، میگه آقا 99% لایکلیهود کلمه بعدی چطوریه، میدونی؟ یا مثلا اگر این یه عکس که مثلا عکس صورته، میگه آقا اگه اینجا یه پیکسل کرم داری 99% احتمالاً پیکسل بعدی هم همون رنگ است، فقط یکم مثلا یه رنگش مثلا، یا میتونی از این پیکسل به پیکسل بعدی و صورت رو جنریت کنی یا کلمه رو هم جنریت بکنی. بعد یهو میفهمی که آقا تو دیزاین و تو احساس هم ما داریم همین کارو میکنیم. من که وقتی مثلا دارم چیز دیزاین میکنم، من رفتم کار تو رو نگاه کردم، تو رفتی کار آدم قبلی رو نگاه کردی، آدم قبلی کاری که دیگر این رفته یه پترنی به وجود اومده، هیچ کاری آخرش اوریجینال نخواهد بود. منم اومدم یه چیزی درست کردم بر اساس کارت. من فکر میکنم کارم اوریجیناله ولی کارم اوریجینال نیست. من هم از تو یه ایده گرفتم، تو هم از یکی دیگه ایده گرفتی و اینا رو من دارم به تعاریفش میرسم. موجودای جالبی هستیم، داریم سعی میکنیم رپلیکیتش بکنیم خودمون. یه کی میگفتش که کی ببینیم ایلینا کجان. یارو اینجوری بود که گفت من فکر کنم زودتر از اینکه ما بفهمیم ایلینی وجود داره و بخوایم این موجودات فضایی رو دیسکاور کنیم یا اون رو با ما سری بزنن، ما زودتر دنیا رو پاپولیت کردیم و ساختیم. الان فرض کن واقعا یه 4-5 تا درون دیگه بفرستید سیاره دیگه، اینا چند وقت میاد دیگه نمیتونی بفهمی ما ساختیم اونا ساختن کی ساخته. ما زودتر خودمون الین درست میکنیم احتمالاً. قطعاً. چند وقت پیش داشتم توی یکی از این تحلیل فیلمام، این فیلم ارایول دیدی؟ نمیدونم یا نه، برای سال 2016 است. خیلی فیلم خفنیه، خیلی فیلم خفنیه. لنگویج با لنگویج حرف میزدن، با ساین و لنگویج. آره خفنه. و به نظر من اصلا ما بخشی از این رسالتمون وقتی میگی این حس چیه، اصلا چجوری میشه تعریفش کرد این حس و حالا فارغ از اون پاسخهای کلیشه‌ای که این حواس 5 گانه من در چه میدونم بینایی و چشایی و چه میدونم لامسه و حالا هر چیزی از این جنس توی اون لحظه حاضر باشه، بخشیشم راجع به تمام زندگی زیسته منه، از تجربیاتی که در زمانهای مختلف کردم و اون حسی که توی اون لحظه داشتم وقتی که اون تجربه رو کردم. میفهمی دارم چی میگم؟ الان پیدا کردن اون حس مشترک منو یاد این فیلم ارایول میندازه که آدما دنبال پیدا کردن یک زبان مشترک با چیان، با یک الینی هستن که وارد محدودشون شده، چه میدونم تو اون تریتوریه وارد شده و مثل یک تهدید میبیننش، ولی 4 نفر آدم هستن که بابا بریم ببینیم این چی میگه. میدونم چی میگم؟ درسته برای ما انقدر ناشناخته است، چه میدونم ابعادشون، اندازهشون، حجمشون، میدونی اصلا تصویرشون، و چقدر خفن این کارگردان استفاده کرده از تک تک این جزئیات. مثلا اگه تو فیلمای ریدلی اسکات رو دیده باشی، اون الین‌های ریدلی اسکات رو دیده باشی، همش تو اون فضا الین ها دارن تهدیدی میکنن این مردم ما رو، یعنی زمینی ها رو، و میخوان بکشن و نابودشون بکنن. یه حمله است. و موضوع کجاست؟ موضوع اصلا روی کره زمین نیست، موضوع یه جاییه در یه کهکشان دیگه، روی کره دیگه، یه اتفاق دیگه، و ما رفتیم دنبال اون ناشناخته ها. اما توی این فیلم ارایول کارگردان چیکار کرده؟ تمام این ناشناختگی رو از مریخ کشونده روی زمین. یعنی ماییم که ناشناخته ایم. اون فرازمینی ها و چیزهای ناشناخته شده بیشتر بین خودمونه. یکیش همین حسه، یکیش همین احساسه. من نسبت به احساسم، احساس من برای من الینه.
سهیل، احساس من برای من ناشناخته است. من باید بتونم زبان مشترکمو با اون حسم پیدا کنم. من باید بفهمم در لحظه توی ارتباط با چیزهای مختلف، با آدمهای مختلف، با اتفاقات مختلف چه حسی دارم در اون لحظه. حتما پیشنهاد میکنم آدما برن این فیلم رو ببینن و برداشت‌های شخصی خودشون رو داشته باشن، چرا که این فیلم از نظر من فرازمینی ترین زمینیه. میدونی دارم چی میگم؟ یعنی داره اصلا اشاره میکنه به ناشناختگی خود بشر بیشتر از این که بخواد اشاره کنه به ناشناختگی فرازمینی ها. خیلی عجیبه و پارادوکس خیلی باحالی داره. من و تو توی تمام این سالها، حالا تمام کسایی که میشناسم و من سال گذشته نزدیک 600 نفر آدم دیدم فقط توی این دوره ها، هممون غریبه این پسر با احساسمون، برامون ناشناخته است و زبان مشترک احساسمونو بلد نیستیم. اگه بتونیم به اون دسترسی پیدا بکنیم که کار پیچیده‌ای هم هست، دقیقاً عین فیلم ارایول، اون داستان زمانه از بین میره. هیچ چیزی محدود به اکنون نیست. تو باهاش میتونی بری گذشته، باهاش میتونی بری آینده. الان یه چیزی رو خلق میکنی، یه حسی، و 500 سال دیگه هم آدما باهاش موهای تنشون سیخ میشه یا جاهای دیگه ای تنشون به وجد میان، پمپ میشه این خونه. میگیری چی میگم؟ و ما به نظر من توی عرصه‌ای هستیم، در یک زمانی هستیم که پیدا کردن اون زبانه مهمترین چیزه. چرا؟ چون همش تمام دنیا دارم میگم، مثلا کاری به جامعه و فرهنگ خودمون ندارم، در تلاشه تا این احساس رو برای تو یه تهدید جلوه بده، همونطور که اصرار داره الین ها رو با ما در جنگ نشون بده. اینم میخواد بگه آقا میدونی مثل چی؟ چقدر باحال شد الان یادم اومد، مثل همین که من و تو از این که خود ابرازگری داشته باشیم، آقا ناراحتم بگم، خوشحالم بگم، گریم میاد بکنم، همش گفتیم این کارا رو نکنی یا این نشون دهنده ضعفته. ولی در منو با این غریب کرده دیگه، هی دور کرده منو از احساسم، هی اونا رو برده توی کره های دیگه، هی احساس رو برده توی کهکشان دیگه و شدن الین برای من، در صورتی که این دوست ماست، این احساس دوست ماست. و ما تا وقتی نتونیم اونو تاچ بکنیم، تا وقتی که نتونیم زبانمونو با اون یکی بکنیم، نه تو منو میفهمی نه من تو رو. میگیری چی میگم؟ یعنی اون تنها زبان، به نظر من تنها زبانی که ما میتونیم با همدیگه حرف بزنیم بدون اینکه دهنمون رو باز بکنیم، پارادوکسش رو میبینی؟ احساس. من بتونم با تو حرف بزنم بدون اینکه دهنمو باز بکنم، احساس. اونو میخوایم یاد بگیریم. من تلاشم برای اینه و چقدر دردآوره که تمام دنیا این سالها داشته تلاش میکرده بگه اونا قراره تو رو نابود بکنن، احساسات قراره تو رو ضعیف بکنن، احساسات قراره تو رو قربانی بکنن. اشتباه. قراره به تو حمله بکنن، قراره تو رو از بین ببرن، قراره دستاورداتو کمتر بکنن. دیدی میگن آدمای احساسی چقدر ضعیف ترن؟ اصلا اینجوری نیست. اونا دوستمان و داریم تلاش میکنیم زبانشون رو یاد بگیریم. دوباره اشاره میکنم به این فیلم که تا اونا میان همه شروع میکنن موشک و چه میدونم هواپیما و بمب اتم آماده میکنن برای جنگیدن باهاش. میدونی مثل کی سهیل؟ همون موقعی که توی من و تو یه حسی میاد بالا، اولین کاری که میکنیم اینه که چجوری سرکوبش کنیم با این سلاحامون. دیدی مثلا میخوای گریه بکنی، اشکه اومده اینجا، دو قلوب آب بخورم، بغضمو سری قورت بدم. این همین نوعی جنگه با اون الینه دیگه. بابا بذار بیاد بالا، پسر دختر بذار بیاد بالا، کاریت نداره، تو رو راحتت میکنه. اجازه میخوام ازت، یعنی از یکی از هنرجوهای فوق هوشمندم، شاهین دبیرچیان عزیز، اینجا اسمشو میارم، یه کانسپتی رو خلق کرده که راجب اشک، راجب گریه است، نوشته اینو و پادکستش کرده که داره میگه آقا دنیایی شده که ما رو، من و توی سهیل و با هزاران هزار آدم دیگه با این قرصای ضد افسردگی هی گفتن خفه شو، دنیا خیلی جای خوبی، بخور، عالیه، انقدر خوبه، همه چی درد نداره که مثلا چه میدونم کارت به این عالیه، جامعت به این عالیه، هوا چقدر خوبه، بابا همه چی کثافت، من حالم داره به هم میخوره، تو اینو میخوری که خفه خون بگیری. بزرگترین
توطئه است دیگه. در حقیقت تو یه چیزی بخوری که فکر کنی اینجا رنگیه در صورتی که خاکستریه. تنها چیزی که حقیقتاً میتونه ما رو نجات بده دسترسی به لایه احساسه که این پسر توی داستانش به عنوان اون اوج احساس که اشکه، میخندی اوجش اشکه، ناراحتی اوجش اشکه، عصبانی میشی آخرش بغض داری. تا حالا شده خیلی دعوا بکن؟ من بغض کردم همیشه، گریم اومده حتی تو دعوا. خشم، غم، نفرت، خروجی اوج احساس اشکه. نجات میده این دارو منو تو رو و ما باهاش غریبیم، ما باهاش بدیم، ما باهاش در جنگیم، فقط میخوایم سرکوبش کنیم. حرف زیاده، بگو تو هم ادامه‌شو من میگم. نه درست میگی. آخه من واقعا هم دارم بهت گوش میکنم و نکتهش اینطوریه که به نظر من یه سری سولوشن شاید یا راه حل شاید اون چیزی که ما دقیقاً فکر میکنیم نباشه. یعنی شاید تنها راه ارتباطی ما انسان‌ها در حال حاضر از استفاده از دهان و کلمه و جملاته و هم دنیایی که الان داریم توش کار میکنیم و هم استیجی از هیومانیتی که ما الان توشیم شاید تا به الان اینطوری بوده. یعنی شاید واقعا هم به قول معروف شاید we should trust the process. یعنی تا به الان اگه نگاه بکنم، یعنی من الان میتونم درک بکنم چه محدودیتایی از نظر قدرت کلام داریم. مثلا همین که من الان 1.5 ساعت باید بشم تو پادکست، یعنی به 1.5 ساعت زمان احتیاج دارم و به انتخاب کردن دونه دونه کلمات احتیاج دارم و بعد تازه کلی میس آندرستندینگ میشه، کلی براش اشتباه میشه. تو کامنت ها میفهمی چقدر براش متفاوت شده. این نشون دهنده اینفیشنت بودن و کارا نبودن زبانه، ولی تا به الان کمکمون کرده، کارمون هم راه انداخته. قطعاً. یعنی تا به الان به عنوان یک موجودات اِوولوشنری تا الان تونستیم از زبانمون استفاده کنیم و با هم دیگه رابطه برقرار کنیم و استیت آف مایندی هم که هستیم بهش میگن الرت استیت. ما الان حالتی هستیم که من حواسم هست دست با آتیش بزنم بپرم. از نظر این 15 میلیون سالی که انسان‌ها روی کره زمین به وجود اومدن دکترش این بوده که مثلا باید فرار می‌کردی و ببره نیفته پشتت. می‌دونی تو حالت الرت هستیم و دنیای ما تا به الان یه همچین چیزی رو می‌خواست. یعنی مثلا تو از کسی که مثلا کار حساس حساب کتاب میکنه یا مثلا داره دفتر چیزی رو حساب میکنه یا حسابدار یا چیزی هست مثلا انتظار نداری که مثلا علف بکشه، ولی از کسی که کار خلاقانه میکنه حتی تشویق هم میکنی. و دنیایی که ما تا الان بودیم به خاطر اینکه ما هنوز خیلی اول هیومانیتی هستیم و هنوز کارهای خیلی بیسیک داریم میکنیم، همچنان حالت الرت بودن، اینکه همه حواسا جمع، دستگاه رو بکش پایین، این دستگاه رو اپریت بکن و استفاده از کلمات و زبان انگلیسی به عنوان لنگویج بیزینس که من فقط با تو بدون اینکه اصلا یکی از نکته‌هایی که مثلا زبان انگلیسی داره اینه که تا تونستن ازش احساسو کشیدن بیرون که برداشت کلمات غلط نشه به عنوان یک زبان بین‌المللی، که آقا من یه چیزی به تو میگم 25 تا برداشت مختلف ازش نخواهی بکنی و تا الان کار کرده. ولی حالا از الان به بعد، یعنی تا الان تونستیم برسونیم خودمون رو به اینجا، به تمدنی تشکیل بدیم و اینا. از الان برای رفتن به لول بعدی احتمالاً شاید با نورولینک، شاید من واقعا باید با فقیه بتونم اینجوری کامیکیت بکنم. میدونی اصلا هم بحث بعد زمان رو ازش بگیرم. میتریکس دیگه، آقا کنگ فو رو برای من دانلود کن. من چرا باید بشینم 8 ساعت برم کلاس تمرین کنم اشتباه کنم؟ چون داری نورون مغز دارم برام تشکیل میدم دیگه، دارم هم یه سری اطلاعات پر میکنم، هم دارم نورونای مغزمو دارم تشکیل میدم. من بتونم این بازه زمانی رو کم بکنم، بتونم احساساتم رو بیان بکنم. چون من خودم یکی از بحث‌های من همیشه اینه که مال من خیلی احساس و چاشنیشه و یک کلمه رو زدن خیلی برای من نمیرسونه معنای حرفایی که میخوام بزنم، بک‌گراندش، دلایلش، پیشینه‌ای که من از اون حرف داشتم، ذهنیتی که من از اون حرف داشتم خیلی سخته. یعنی عجیب نیست که اگه 99% آدمایی که این پادکست رو شاید گوش بکنن یه سری حرفای منو با جون و دل شاید نفهمن، بخاطر اینکه پیشینه منو نداشتن. و به نظر من این یه مقداری محدودیت زمان، محدودیت زبان برای به عنوان یک میدیوم برای فرستادن اطلاعات. نمیدونم تو وقتی سکس میکنی اسپرم از این ور میره اون ور، مثل که 3 گیگ خورده اینفورمیشن در عرض 1 ثانیه، مثل که بزرگترین بندویت هاست از نظر سرعت
آره تو مثلا الان ما هی داریم اینترنت رو با فیبر فرمول وای فای و اینا ارگانیکلی تو داری به خفن ترین بندوی تو داری الان، یعنی 3 گیگ اینفورمیشن رو مثلا داری سریع. ببینم how much. آقا من این بار یه شکل دیگه سکس میکنم، یعنی همش حواسم به اونه. بذار ببینم کجا رفت، چه سالتی، چیا رفت. بذار من یه دقیقه مطمئن شم ببینم چند گیگ. آره مطمئن شم. آره دیگه خیلی عجیبه، خیلی خیلی عجیب. آره و میگم ما الان چه فلشیه رفیقمون. نه حالا ولی کلا حالا نمیخوام حالا وقت بگیرم، ولی حالا فکر کنم تو همین مایه‌های 3.5 گیگ 4 گیگ اینطوراست. ولی کلا منظورم اینطوریه که پس میدیوم هایی که ما داریم استفاده میکنیم، حالا زبانه یا تازه این زبان هم الان تو کره زمین کار میکنه آجی. یعنی تو اگه بری تو یه محیطی که هوا وجود نداره، مثلا تو بری مارس یا مریخ یا جای دیگه که مولکولای هوا وجود نداره، دیگه حرف هم با هم نمیتونیم بزنیم، میدونی؟ چون وای خیلی عجیبه. یعنی ما کاملا فقط این اتفاقات مال اینجاست، مال کره زمینه. این نوع اِوولوشن مال کره زمینه و شاید مثلا ما بتونیم جوری دیگه ارتباط با هم دیگه برقرار بکنیم. این یه نکته. و نکته دوم هم اینطوریه که حالت الرتنسمون، میدونی؟ یعنی اونایی که شاید مثلا با DMT زدن یا قارچ زدن، این کاملا به این تو زدی؟ مرحله رسید. آره من خیلی فنه، یعنی من اصلا اینا باعث الکی نگی آقا، من واقعا هیچ وقت تخمشو نداشتم این کارو بکنم جدی. یعنی اصلا اوج خلاف من مثلا وید بوده که دیگه از سال 92 نزدم و همین. یعنی هیچ دراگی رو تا حالا وارد بدنم نکردم. کلمه خلاف روش بردار، چون خلاف نمی‌کنی. آره اگر آره اولا هیچ کدومشون به نظر من لفظ خلاف توش نداره جز شاید سیگار، میدونی؟ با من 9 سالم سیگار میکشیدم. اون واقعا یه چیزه. البته اونم جالبه، اونم اگه بیاد دستت ببین کلا نکته اون دیوایس نیست، کلا افکت همون ابزرویشنه که آقا الان کافی من چه اتفاقی برام، من ابزرو کردن و مشاهده کردن اتفاقاتی که رو میفته خیلی برام جذابه، میدونی؟ خب مثلا تو گفتی این کار کردی، مثلا چه میدونم ماشروم و اینا رو تست کردی یا اسید و نمیدونم هر چی. من میخوام بدونم سوال، بذار من 2 تا سوال از تو بپرسیم داداش، به ما هم اضافه کن تو این زاویه. وقتی تو با این حجم از حالا بذار بگیم اسمشو آگاهی، مثلا یه چیزایی رو میبینی که قبلا نمیدیدی، اوکی، رنگا رو یه جور دیگه میبینی، اتصالا رو یه جوری دیگه میبینی، اصلا همه چیزو، این یکی بودن تو با همه چیز یه شکل دیگه میبینی. بعد که این دیسکانکت میشه چی میشه؟ یعنی من همش اینجوری هم که من دیگه دوست ندارم این اتصالمو از دست بدم، مثل همون وقتی که یهو فهمیدم آقا مثلا این ایده چقدر باحاله، دیگه دوست نداشتم ولش بکنم. آدم چی رو تجربه میکنه توی اون جاهایی که مصرف نمیکنه، میدونی؟ یعنی چی میشه؟ کلمه مصرف هم یکم سنگینه ولی اینجکت نمیکنه، چه میدونم چی بگم، وارد نمیکنه. اول از همه یه استوری ریز بگم. این چیزایی مثل قارچ و ماشروم یا DMT یا آیواسکا، اینا 250,000 سال قبلم توی آمازون و اینا داشته استفاده می شده. یعنی اتفاقا من و تو به عنوان 2 بچه شهری تازه اینا داره بهمون یعنی اینا رو از ما دور کرده بودن. یعنی اینا چیزایی بوده که اتفاقا این سرخپوستا که تو کارتون و فیلم میدی دور آتیش میدویدن که نه اسکول نبودن دور آتیش یا یه چیزی زده بود. آره یا رفته مثلا تو غار مثلا چیکار مثلا میدونی مثلا میرفته تو غار یا نشسته تو غار همینطوری. واسه هم اینا همه پیشینه دارن. یعنی مثلا وقتی میری نگاه میکنی 250,000 سال پیش توی آمازون اینا داشته اتفاق میافتاده، داشته مصرف میشده. اتفاقا که این علم داره از سمت شرق بیشتر به غرب حتی میرسه و اتفاقا چیزایی بوده که ما ازش دورم شدیم. یعنی نه تنها چیزای جدیدی نیست که بگی وای اینا جدیدن اومده تو سوسایتی، اینا اتفاقا ما رو ازش دور کردن و کلا این یه ساید قضیه است. ساید دوم قضیه، من تا جایی که بشه سعی میکنم از میدیوم دوباره زبان و کلمه برای انتقال اطلاعاتش چون به قول تو راجبه، یعنی مثلا میگه قارچ، اولا که 2 تیپ آدم راجبه این موضوع صحبت میکنن، اکیپ پارتی کن و اکیپ غیر پارتی کن.
من تو هر من دوتاش مثل بودم. بنز پارتی میکنم یعنی سنگین جدی، ولی نمیزنم آره. هیچی. ولی امامه برای اصلا من هیچی. استفاده از دراگ برای پارتی، مخصوصا چیزی مثل DMT یا حتی قارچ، یه ریز بی احترامیه به قارچ. به قارچ DMT. آقا این DMT واقعا همونیه که میگن، یعنی همون DMT مثلا تو اون قده صنوبریه که موقع مرگ ما DMT تولید میکنه که ما یه ایلوژنی داشته باشیم، همونه. یعنی میدونی سوید من با کجاش مشکل دارم؟ چشم خب ببین الان خودت میگن داری چشم میگی سومت چشم سوم. نه میخوام اینو بهت بگم که مثلا میگی آقا تو این از سرخپوستا اومده و دور آتیش جمع میشدن و اینا، ولی پسر الان ما 8 میلیاردیم و الان چه شکلی اون گیاه داره میدونی صنعتی میشه، برای اینکه این همه آدم اینو متقاضی صنعتی داره. نکردن به غیر یه سری دراگای مثل کوکائین و نمیدونم حالا اپتیمایز کردن علف و اینا با این نمیدونم حالا از موقعی که لیگال شده. ببین ولی تعریفشو بذار اینطوری بگم که نریم مثلا توی یه تاپیک بی ربط. آره ولش کن. آره ولش کن. تعریفش اینطوریه. برگردیم روی نه تعریفش درسته، موضوع خیلی مرتبطه اتفاقا، ولی تعریفش اینطوریه. یعنی اگه بخوام برای یکی توضیح بدم چیه، دوباره برمیگردم. ما دو تا محدودیت داشتیم. یه دونه محدودیت زبان که نمیذاره من تمام احساساتمو به تو برسونم. بله. و حالت دومم حالت فعلیمه. این آدمایی که از اینجور چیزا رو مصرف نکردن، من باب مثال زبان و جغرافیا هم هست دیگه، لوکیشن. آره تو یک حالت رو فقط احساس کردی، حالت استیت. این الان به این حالتی که من تو الان هستیم توش بهش میگن الرت استیت های دیگه هم با انسان ها میتونیم توش باشیم. حالا حالت خوابه، حالت هایپر اکتیو، حالت های خیلی مختلف دیگه ای هست. چون از بد وجود تا الان اینجوری بودیم به خاطر حالت اِوولوشنریمون، خیلی از این آدما این حالت رو نرمال میدونن، یعنی میگن حالت نرمال و دیفالت. و چون فکر میکنن نرماله میگن نچراله، طبیعیه. نه این نان، چون من تو اینطوری، من تو روی کره زمین بودیم، از روی کره زمین نبودیم، حالت نچرال نرمال یه چیز دیگه بود. حالت نرمال لزوما حالت دیفالت، حالت نرمال معنیش اوکی نیست، یعنیش بهترین حالت نیست، معنیش اینی که درسته نیست. معنیش اتفاقی که برای من تجربه من به من یاد داد اینطوریه که تو وقتی حالا مثلا قارچ یا آیواسکا یا DMT رو مثلا، چون این دو تقریبا من اینا رو توی یه خانواده میبینم، میزنی، یه اتفاق خیلی عجیبی که برات میفته. حالا اصلا تو دیتیلش نمیرم، میخوام خیلی کلی حرف بزنم. اینه که از این الرت استیت تو رو میاره بیرون. یعنی چی؟ یعنی این که تو تازه وقتی این تجربه رو میکنی، و جواب سوالت هم میدم که بعد از این که نمیزنی چه اتفاقی میفته. یعنی کوکائین نیست که بخوای بزنی همیشه های باشی که مثلا بگی خوش داره میگذره، که حالا اگه نیستم خوش نمیگذره. یک سری مثل فیلم میمونه، انگار یه فیلمی دیدی که اثرش روت مونده. میدونی یک تجربه‌ای رو میکنی که بعد اتفاقا باعث میشه که دنیای الانو یه مقداری اتفاقا با جذابیت بیشتری ببینی، بیشتر قدرشو بدونی. چه اتفاقی برات میفته؟ در بهترین حالت اونایی که شاید مثلا استفاده کردن بتونن بفهمن حرف منو، اینه که مثلا تو پارتی اگه دیدی همه میگن مهربون شدن همه مثلا. آره. و این تعریف‌ها یکم تعریف درستی ها، ولی چون اون طرف مقابل نمیدونه یعنی چی، تعریف اشتباهی میکنه. انگار مثلا دراگ باعث میشه تو کسخل شی، مثلا مهربون شی. اتفاقی که داره میفته اینه که تو یهو میفهمی که حاجی این آدم معمولی که من الان هستم و تو نشستی تو خونه و میگی وای چه روز خوبی، منو تو 1000 تا لایه یا بگیج به اصطلاح رومونه، 1000 تا لایه رومه. میدونی من یه لایه ایگو دارم، یه لایه گارد دارم، اگه فقیه یه چیزی من بگه بهش جوابشو سری میدم. لباس تنمه، حتی مثلا زره، تو می‌خواستی بری جنگ زره 1000 تا لایه میپوشیدی برای اینکه خودتو پروتکت بکنی. خب تو وقتی اینا رو داری میزنی، اتفاقی که داره برای من میفته، یهو شروع میکنی قشنگ میفهمی که لایه‌هات داره دونه دونه ازت برداشته میشه. یعنی من مهربون شدن من اینه که بخاطر اینکه لایه گاردم رفت، و میفهمی عین پیاز یه لایه از رود میره. این لایه این که الان تو میخواد خودتو تو این جا بگیری، حواست به محیطت باشه، از رود برداشته میشه. اینی که بخوای مثلا، و میفهمی که فقط ایگو هم نیست، 1000 تا لایه انگار رومونه. یعنی من اینو نمیفهمیدم تا زمانی که زدم ای بابا من چقدر نسبت به این جاجمنت داشتم. لایه جاجمنتم رفت، لایه گارد داشتم رفت، لایه 1000 تا لایه‌ام رفت، و انقدر این پوست پیاز رو هی دونه دونه میفهمی داره زمان یواش یواش برداشته میشه که یهو پیور میشی، واقعا یه چیز خیلی پیور میشی که خیلی هم حساسه. و یه چیزی اضافه کنم، همین الان اومد تو کلم این لایه، منو یادمون
زبانه میگم، حالا من دوستش هم دارم، یاد اون دروغه میندازه، لایه انگلیسی. این لایه ها انگار هی یه لای داره برداشته میشه، یه دروغ دیگه، یه دروغ دیگه، یه دروغ دیگه که منو از اون واقعیت انگار به نوعی دور کرده. خیلی بامزه بود این لای با اون لایه. خب پس لخت میشی، میکنی میری تو دل محبت. ولی حاجی این چیزه کاری که میکنه خالی کردن ظرف دوپامین نیست. نه، پیغاما رو یکم دایرکتر دریافت میکنی. یعنی واقعا مثلا تو الان به من بگی مثلا یا من میام میبینم دست میزنم رو دور اتفاقا حالت دیفالت همه، اتفاقا پیورترین حالت همه. اتفاقا اگه من نمیام توی یه مهمونی دست بندازم دور گردنت، نه انداز بابا این ممکنه پرروشه، نه انداز بابا حالا فکر کنم اینا همه لایه‌های پروتکتیوی که این دنیا تو حالت الرت به ما داده. دقیقاً. ولی وقتی اون کارو نمی‌کنی اصلا همه چی تازه درست میشه. و ما خیلی دور شدیم. ما انقدر خب همین دیگه لعنتی، همین دیگه، این همون لایه حس دیگه. یعنی تو حس میکنی که اون موقع میخوای این کارو بکنی، ولی یه لایی، یه دروغی، یه لایه‌ای به تو این اجازه رو نمیده. یه لایه به خود حتی رابطه تو داخل خودمون، یعنی من با خودمم طول میکشه تا با خودم هم حتی رابطه برقرار کنم، تا به خود دیپ خودم برسم، تا به افکار دیپ خودم آقا برسم. امشب میزنم، دیدین؟ بیا با هم بزنیم اگه دوست داری، چون اینجوری که تو خونه بری بزنی یه گوشه بزنی نیست. درستش اینه که جنگل باید بریم. نه بهتره که حالا تو ایران هم که میدونم این کارا رو میکنن، شهرهای خیلی زیادی هم داریم که توش DMT هست، میدونم ازش استخراج میکنن، ولی درستش اینه که تو اینو با شامن بزنی و توی یک مراسمی بزنی و آدم ها دورت یه مراسمی داره، یه ریچوالی داره، میدونی اینطوری نیست همجوری بندازن بالا. یا DMT نزن که بکشیش، باید باید درینک آیواسکا بخوری. و کلا اگه پایی بودی جلسه پرو میذاریم، بریم بشینیم پرو با هم. تو پرو پروسه 3 هفته‌ایه، یعنی یه سری ریتریت های 3 هفته‌ای دارن، چون یه بارم نیست، حداقل یه پروسه 4 شبه باید داشته باشی، چون یک شب 1 و 2 نه، ولی کانسپت رو نگاه کن، شب 1 و 2 فقط تو داری بالا میاری و این بالا آوردن از سر دل درد و اینا نیست، داری بهش میگم کلینزینگ، داری تصفیه میکنی، داری خودتو داری آماده دریافت میشی به اصطلاح. آره ببین من فعلا ابزار لازمشو ندارم که دوتا نه پاشیم میریم یه مسافرت میخواد، دوتا تخم میخواد که آره حالا اون بذرشو تهیه کردن. آدمای گنده این کارا رو میکنن، یعنی مثلا تو بری بهر استیو جابز و نمیدونم مثلا حتی این تیوی شو بیلیونز که یه سری بیلیونرن و اینا رو نگاه بکن، اتفاقا برای این که بخوای ارتباط بگیری من بعید میشی درویش. آفرین که حالا گفتی اگه نزنی چی، تو الان نیاز به کمکی داری تا یه سری چیزا رو ببینی. درویش دیگه کمکی هم نمیخواد، میدونی اینی که تو میگی چی میشه که نمیزنی، نکتهش اینه اولش با کمک، مثل وزنه میری میزنی، میخوای خودتو بارفیکس بزنی یه سری وزنه میذاری بالا، اول کمک میگیری بعدن دیگه بدون کمکی. یعنی الان تو مثلا با اکسیژن هم میتونی هایشی، خب ولی باید یاد بگیری که درست بتونی استشمام کنی کامل اکسیژن رو تا جایی که میتونی VO2 max تو کامل ببری بالا، ولی یکم که کمک بگیری دیگه بعدش کمک نمیخوای. That's the point. خیلی جالب بود، خیلی جواب جالبی بود. یه کمکیه پس رامی، یه هول اولی است. خوبه. یک نشانه است به نظر من از خدا که اینا رو توی این دنیا گذاشته. یعنی یک سری در گذاشته. یعنی اصلا از بخوای فلسفی نگاش بکنم اینجوریه که اصلا چرا همین چیزی وجود داره. میدونی یه سری در تو دنیا وجود هست، یه سری جای تلپورت هست، یه سری راه مخفیه، یه سری آفرین، یه سری جم تو این دنیا گذاشتن، یه سری اون درگاهه که بود تصویرشو گفتن آقا این مثلا فلان جا کشف شده از اوناست. یهو چی شد اون؟ چی بود اصلا ماجراش؟ من دیگه فالو نکردم. فکر کنم اون بود. اون چیزا رو مجسمه رو میگی؟ فکر کنم یه کار تبلیغاتی بود. نه کار تبلیغاتی بود، خیلی فالو نکردم. آقا اینم از دراگ. خیلی خوب دیگه، واقعا امیدوارم من که کلمه دراگ میشه دارو ترجمه فارسیش. دارو داداش، دراگ ما گفتیم به اون دارو دیگه. آره. درمان. به قول یه دوستی گفت مردم کسخل نیستن که دراگ میزنن، اگه حتما خوبه که میزنن، اگه بد بود که رو نمیزنن. واقعا منم قبول دارم. ولی ریسپانسیبلی دیگه، ریسپانسیبلی. و میگم من دیدم پارتی نیست،
گرچه میتونم یوتیلایزش کنم برای پارتی، گرچه اگه استفاده کنم پارتی احتیاجی ندارم. خوش میگذره. من احتیاجی ندارم. شاید باورت نشه من واقعا بدون هیچی 7-8 ساعت میتونم برقصم. آره ولی that's not the میمیرم. پوینتش احتیاج نیست، پوینتش مالتیپلای کردنه. مثل اینکه مثل نقاشی هم خب سیاه‌سفید معنیشو میرسونه دیگه، حالا رنگش هم میفهمم. آره درسته. بریم رنگیش هم ببینیم چیه. فرقی حالا این به بهانه اینکه یه آپدیتی من می‌خواستم اصلا ازت بگیرم، یه مدتی از زمانی که من از ایران اومدم تا الان فکر کنم تقریبا دیگه نزدیک 10 یا 11 ماه شده اما که من ایران بودم دیدمت و دمت هم گرم بابت اون 2 تا تابلو خوشگل باحالی که بهم دادی. قربونت برم عزیزی. دعوا شد سرش، می‌خواستم نه باباچ می‌خواستن گفتم آقا اینو بده به ما، اون ندیا. نه 100% نه. می‌خواستم ازت بپرسم که تو الان چی کار داری می‌کنی؟ یعنی من راستشو بخوای کلاس‌های خلاقیت، یعنی به بچه‌ها یاد میدی خلاق باشن یا چی؟ بعد چه تیپ آدمایی میان تو کلاسات؟ چی کار داریم میکنین اون تو؟ من خودم اینو واقعا رسما ما دعوت نیستیم تو کلاس‌ها. شما به عنوان میهمان افتخاری معلومه که دعوتیم. منم الان چون صحبت دارو و اینا بود، منم الان میخوام از دوام بگم. من دوباره برم کلمه بازیامو بکنم اگه اجازه بدی. دارو میشه دوا دیگه و دوامم ما تو فارسی به نام، یعنی به عنوان استمرار ازش یاد میکنیم. مداومت و دوام. دوای من تو دوامه واقعا، یعنی ادامه دادن. سهیل، من بعد از همون تاریخی که گفتیم همه چی عجیب غریب شد و اینها، شروع کردم بیشتر تمرکزم رو روی این ماجرا گذاشتن. کما اینکه از اسفند پارسال استارت این کار رو زدم. خیلی دوست داشتم. خب خیلی هستن بچه‌های عزیزی که توی این عرصه فعالیت کردن و مشغول تدریس حالا این عنوان هستن از کانال خودشون. نه فقط هم توی ایران، همه جای دنیا دارن این کار انجام میدن و خیلی هم پردستاورد و مهمه. منم اومدم از کانال خودم، از اون شکلی که دیدم، از اون شکلی که تجربه کردم، از اون شکلی که دردشو کشیدم، یادش گرفتم، توش دست و پا زدم، پرتم کردم توی استخر پر عمقی که انقدر دست و پا زدم سبک موندن رو آب خودم رو یاد گرفتم که شبیه خودمه. مثل اون پادوچرخه کلیشه‌ای نیست، مثل 7 کلاه که همه بلدنش دستتو بعد اینجوری بیاری. نه، یه چیزیه که خودم بهش رسیدم و داره کار میکنه. میگیری چی میگم؟ و داره کار میکنه با تمام سختی که داره، با تمام محدودیت هایی که ما تو ایران داریم. از همین اینترنتی که الان این همه داشتیم براش ستاپ میکردیم بگیر تا این فرهنگ عجیب غریبمون که همینطوری ما رو از هر جای دیگه دنیا نسبت به هم دورتر کرده. خوشحالم که راجع به این موضوعات صحبت کردیم، چون ریشه این اتفاقاتی که من براش تلاش کردمم برداشتن همین مرز هاست. در واقع همین چیزی که تو ازش به عنوان زبان یاد میکنی خودش یک مرزه که اینجا این شکلی حرف میزنن، اونجا اون شکلی حرف میزنن، یه جای دیگه شکلی دیگه حرف میزنن و همچنان ما همو نمیفهمیم. اون زبان مشترک احساس که دارم میگم که بازم به عنوان زبان ازش یاد میکنیم. شاید یه روز بهش فکر کردم که نمیدونم اسم زبانم روش برداریم، چون قراره با نمیدونم یه جای دیگه مون رو تاچ کنیم، بیارمش تو کار. سعی کردم این مرزا رو از بین ببرم. از اینکه تو الان میبینی چی میپرسی، میگه آقا کیا اونجان، از چه قشریان، مثلا دکترن، مهندسن، آرتیستن، نویسندن، تصویرسازن، مجسمه سازن، کیان؟ بهت میگم کیان، اینا مردمن. همه اینایی که گفتیم، آرتیست و چه میدونم مهندس و دکتر و اینا خودشون مرزن، چون باعث میشه دکترا برن با دکترا، آرتیستا برن با آرتیستا، گرافیک دیزاینرها برن با گرافیک دیزاینرها، چه میدونم بچهای تبلیغات برن تو بچهای تبلیغات، مجسمه سازا فقط با مجسمه سازا. اینا همشون مرز ایجاد کردن. من کسی رو معرفی نمیکنم تو پادکست، مرز ایجاد نکنیم. بابا محمد فقیه یه آدمیه، هر چی اصلا نمیخواد واقعا دوست داری رندوم بزن پلی. دقیقاً کسخل بذار کسخل یارو اگه واقعا بخواد کار کنه. و من همه آدما رو از همه جای دنیا جمع کردم سر یه میز تا راجبه واژه خلاقیت با هم حرف بزنیم. نه اینکه من به اونا یاد بدم خلاقیت چیه، همو بشنویم.
من به اون حمله نکنم که تو داری اشتباه میگی راجع به خلاقیت، درستش اینه. اون به اون حمله نکنه. بیایم من الان سهیل یه چراغ قوه دارم که سرش مثلا یه اندازه‌ای داره، اوکی، و تونستم تو این کهکشان تاریک که من اسمشو میذارم خلاقیت یه جایشو روشن کنم به اندازه خودم. من اتفاقا اومدم تو این دوره چراغ قوه ها رو بیشتر کردم. هیچ وقت هم ما نمیتونیم کل این فضای تاریک رو روشن بکنیم. گفتم مثلا چه میدونم میوه فروش بیا، آرتیست بیا، دکتر بیا، مهندس بیا، معمار بیا، نویسنده بیا، بذاریم کنار هم، چون هر کدوم اینا یه زاویه‌ای داره، یه جا رو روشن میکنه. پس من با این همه زاویه یه فضای بیشتری رو میتونم درک بکنم که از اون تاریکی بیاد بیرون، بیشتر بفهمم این چیه. توی این دوره شاید باورت نشه ما مادر بزرگ داشتیم، نوه داشته. تو این دوره ما چه میدونم حسیر فروش داشتیم از جنوب کشور. تو این دوره دکتر داشتیم از سوئیس، مثلا فیلمساز داشتیم از نیویورک. همه جمع شدیم که با هم حرف بزنیم، با هم اون زبان مشترک احساس رو پیدا بکنیم. در حقیقت وقتی که من فهمیدم خلاقیت یاد دادنی نیست، اتفاقاً برملا کردن بیشتر، یه چیزهاییه که ما همیشه پوشوندیم و کم کم باید پرده هاش برای ما بره کنار. انقدر روشو پوشوندیم که دیگه خودمونم یادمون رفته داریمش، هستش، میتونیم ازش استفاده کنیم. انقدر که نفی شده، انقدر که تو همون نظام فرمان برداری که از طریق والدینمون به ما انتقال داده شده از بین رفته، سرکوب شده، قایم شده یه جایی، روش یه پارچه خیلی ضخیمی کشیدیم اصلا نمیبینیمش. بیشتر برداشتن این پرده از روشه، کنار زدنش. و خب طبیعتاً تو مادامی که توی یه جای خیلی تاریکی باشی، بیرونش هم نور باشه، یه ذره پرده رو بدی کنار، درد داره دیگه، چشم میزنه نور اولش. و این دوره این شکلیه، دردآوره. خیلی‌ها نمیتونن تاپ بیارن. خیلی‌ها هستن که میگن مثلا ما دیگه جلسه اول به بعد و جلسه دوم دیگه نمیتونیم، سختمونه، درد میکشیم. چون اون فضای تاریک همون امنیتی که بهت گفتم رحم مادر رو میخوان توش بمونن. ولی یه خبر خوبی هست، اگه این پرده بره کنار، یواش یواش تو به این نور عادت کنی، تازه میفهمی این چی بود، ماجراش از چه قرار بود. کاری که در حقیقت من سعی کردم توی این دوره انجام بدم و همچنان هم جاری و ساریه اینه که یه مداری رو تصور بکن سهیل، و هر کسی که شنونده یا بیننده این اتفاق هست، که ته این مدار ما قراره برسیم به یه لامپی که روشن بشه. خب ما هی میایم، حالا این مشکل پیدا کرده این روشن شدن لامپه، ما هی میایم لامپ اینو عوض میکنیم. مثلا 40 بوده میکنیمش 50، میبینیم ای بابا روشن نمیشه، میکنیمش 100، میکنیمش حالا یه دیزاین دیگه 200 میکنیم، پروژکتور میذاریم. کاری که من میکنم اینه که برگردم این مدار رو بررسی بکنم با خود بچه ها، ببینیم در طول این مدار چه اتفاقاتی افتاده که این لامپه داره روشن نمیشه. اصلا کاری به این لامپه خیلی نداریم، مادامی که اون ایرادا در طول این مدار برطرف بشه، مادامی که ما بتونیم پرده برداری بکنیم، این خاکسترها رو از روی احساساتمون که روشون رو گرفته، خاکی گرفته، پاک بکنیم، ببینی ای بابا این روشن شده، حالا هر چیزی که بذارم اینجا روشن میشه. همه این بچه‌هایی که من دارم باشون کار میکنم اینجوریه که ما نویسنده نبودیم ولی الان چقدر مثل نویسنده‌ام، ما تصویرساز نبودیم ولی الان چقدر تصویرگرم، ما ایده پرداز نبودیم ولی چقدر الان ایده پردازم. تو همه اینا بودی، فقط روش پوشیده بود. من اومدم با دستای خودت اینو زدیمش کنار، اون مدار رو بررسی میکنیم چه اتفاقاتی افتاده در طول مسیر زندگیم، در طول تجربم از ارتباطات مختلف، که این اتفاقه با یه مشکلی روبروه، هی روشن خاموش میشه، هی آن آف میشه، هی برقش میره یهو. بیشتر سعی دارم روی این مداره کار بکنم. چه جالب. این پس تو یک محیطی رو، شرایطی رو داری فراهم میاری که آدما بتونن تپ کنن توی اون آرتیست درون خودشون. دقیقاً. من امسال دارم میرم برنینگ من، بعد با یه کمپی دارم میرم به اسم رومی. بعد زیر
ایمیلاشون یه کوتی بود خیلی حال کردم. اتفاقا قبل از پادکست با تو شروع بشم توییتش کردم، ولی دقیقاً رابطه بود همین حرفی بود که تو زدی از رومی. زده بود inside you there is an artist you don't know about. اینو رومی گفته. چه خفن، چه خفن. یعنی تو همه ماها یک آرتیستی هست که ما خودمون نمیدونیم، نمیشناسیمش. بعد ببین من توی یک پادکست هم با آقای وحید نوید آذر یه حرف بد مشتی زد. گفت مجسمه داوود و میکلانج بود، کی بود که درست کشید؟ گفت از توی سنگ کشیده بیرون، نشسته مثلا بگی مجسمه ساخت، این بوده کشیدیش بیرون، شیپش کردی. خیلی حرف خفنیه. دقیقاً خودشه. و وقتی که سهیل چقدر دوباره بامزه که ما الان راجع به اون حس حرف زدیم که چقدر این مفاهیم ما رو دور کرده از اون حسه و من و تو نوعی امروز هممون انسان‌های بی‌تفاوت‌تری هستیم نسبت به ادوار گذشته، سده‌های گذشته، نسبت به جهان روبرومون، نسبت به خودمون. و قاتل خلاقیت چیه؟ بی‌تفاوتی. خود خلاقیت مگه تفاوت نیست؟ من و تو بی‌تفاوتیم، دغدغمون تفاوته. میبینی چقدر با هم تعارض دارن؟ همه آدما تو دنیا دغدغه‌شون تفاوته، خودشون بی‌تفاوتن نسبت به همه چیز. ما اگه بیایم این لایه‌های بی‌تفاوتیمون رو کم و کمتر بکنیم تا نسبت به همه چیز میدونی متوجه و متفاوت برخورد بکنیم، خلاقیت کار میکنه. همینجوری واسط روشن‌تر میشه. ولی خب تکنیک داره، زمان داره، ساختنیه. ساعت زمان میخواد که با آدم‌ها گفتگو بکنی تا برسن به این مدارهای ترسناک. و واقعا مسیر ترسناکی. اونایی که دوره منو شرکت کردن همه درد کشیدن، همه حالشون بد شده. اینجوریه که آقا نمیخوام دیگه، زورم نمیرسه واقعا. ولی موضوعش این نیست که بیا اونجا یه تصویر مثلا خلق کن، نه، دقیقاً بیا چیزهایی رو بهش بپرداز که همیشه ازش فرار کردی. اونجا آدما نمیان یه کاریو بکنن که همیشه بلدن، میشونمشون جایی که نمیخوان برن. اصلا خیلی جالبه، هر کسی که میخواد تو این دوره ثبت نام بکنه اول به من میگه میشه سرفست واسه من بفرستی بدونم میخوام مثلا اونجا چی بخونم. نمیفرستم. چرا؟ چون نمیخوام تو بدونی میخوام ببرمت کجا. میخوام غافلگیرت کنم. تو اگه بدونی میخوای بیای کجا، ذهن تو از همون موقع خودشو آماده میکنه برای چی؟ تصنعی بودن، برای ماسک زدن. مثل میدونی چیه؟ مثلا من به تو بگم که آقا فردا وقت دندون پزشکی داری، از همین امشب شروع میکنی مسواک زدن و نخ دندون رو. واقعی نیست. تو همیشه این کارو نمیکنی، ولی چون فردا وقت دندون پزشکی داری و میدونی قراره دکتر دهنتو وا بکنه، هی میری اونا رو تمیز میکنی. من نمیخوام تو بدونی تو این دوره کجا تو میخوام وا کنم که بری از شب قبل تمیزش بکنی. سر تا سر غافلگیریه و بازیه. یه گیمی ساختم که آدما بتونن یه درک جدیدی از خلاقیت داشته باشن. خیلی سپویلش نمی کنم، ولی ماجرای خاص خودش رو داره. توی یک سال گذشته حدود 600 نفر رو من باشون هم مسیر بودم. هیچ وقت هم به بچه‌ها میگم مثلا به من نگین استاد و مثلا فلان، همه میگم که آقا اینم خودش یه مرزیه، بذارین من همراه شما باشم، اونور میز نباشم، بذارین کنار هم باشیم. همراه حدود 600 نفر آدم بودم و حالا از جانب دیتاییش هم خیلی سویل برام کار کرده. من نسبت به سال گذشته آدم باسوادتریم، آدم پرمطالعه تریم نسبت به اون چیزایی که هی میخوام برم تجربه کنم بیارم تو کانال خودم، تبدیلش بکنم به یک خوراک خوبی برای هنرجوهای عزیزم که عاشقشونم. جدی دارم میگم، عاشقشونم. و وقتی که من میبینم توی اینا چه اتفاقاتی میفته، چه تغییراتی به وجود میاد، چقدر دستاورد داره براشون، چقدر برای اون طرف مهمه که بتونه یک همچین چیزی رو حتی با درد، با همه این سختیش براش بیسته و تجربه کنه. اصلا این قلب من همین الان میتونم میکروفون رو بگیرم بشنویستش. واقعا چیزی نیست منو به اون میزان از ارضا شدن بتونه برسونه. هیچ چیزی در این دنیا نیست که انقدر برای من معنا بخش باشه توی زندگی.
یه ذره دیگه ادامه بدم گریه میکنم. نه و چه آخه درست هم میگی. مثلا من اون موقع که این پادکست رو شروع کردم خیلی واضح اصلا چوسی اومدن که دوست داری نگاه بکن، دوست داری نگاه، حتی جمله هنوز همین هم هست، دوست داری نگاه کن، دوست داری نگاه نکن. ولی منظورم اینه که اینجوری بود که داداش من این پادکست رو یه 0 ویور داشته باشه، 100 ویور داشته باشه، من نشستم دارم با رفیقم حرف میزنم، دوربین گذاشتم اینجا، میخوای ببین میخوای نبین، نه بیزینس همه نه هیچ چیز دیگه ای. ولی زمان که گذشت به قول تو این کامیونیتی شکل گرفت، این آدما اومدن، به یه عشق دیگه داری این کارا رو الان میکنی. یعنی واقعا من الان میفهمم مثلا اون یه سری قبلا فکر کردم این جمله یه سری آدمی که فقط فاز فروتنی گرفتن، ولی مثلا خیلی بودن که مثلا می اومدن تشکر میکردن مثلا از آدینسشون، از کسی که مثلا کتاب یه نفر خریدن که میگن آقا ممنون از شما که باعث میشین من بتونم اون کاری که دوست دارم رو بکنم. و الان مثلا 2000 منم داره میفته که منم واقعا ممنون از همه که دارن گوش میکنن که باعث میشه، چون واقعا احتمالش تقریبا 100% بود که اگر آدینس نمی داشتم ادامه نمیدادم، میدونی، و قطعا باعث میشه که واقعا آدم بفهمه. یعنی اون موقع از یه دید دیگه، نه که دیدم عوض، یعنی حرف عوض نشده، دیده عوض شده. الان هم هنوز حرفم همونه، دوست داری نگاه کن، دوست داری نگاه نکن. ولی ممنون از اونایی که دارن گوش میکنن که باعث میشم من به این کار ادامه بدم. دمتو گرم حاجی. یه چیزی بهت بگم، همین حرفو که زدی اینو بهش میگن زبان احساس. با همه وجودم این دیالوگ تو رو حس کردم، با همه وجودم، جدی میگم. خودت هم یه جور دیگه ای شدی وقتی داشتی این تشکر رو میکرد. اینه اون زبان احساس، اینه اون همه اونایی هم که الان من و تو رو تو این دقیقه شنیدن میفهمن زبان احساس چیست و فرقش با بقیه دقایق چیه. میدونی یه چیز عجیبیه، یه چیز عجیب غریبیه که نمیدونم هنوز چه جوری میشه تعریفش کرد، ولی الان من تو تاچش کردیم، هر کی شنید تاچش کرد. اینه هر جا شبیه به این دیدی نمونشه، بدون که اون کانال احساس. واقعا میخوای پس واقعا نریدیم توش خدافزی بکنیم و دیگه عالیش خوب تمامش بکنیم. حاجی تو دلتو صاف گذاشتی وسط. طرف میاد تو کلاس من، مثلا خیلی جالبه، بعدش میگه آقا من تجربه شرکت در یک کلاس آنلاین اصلا واسم عوض شد، اصلا شوخی بود. سهیل آدمه میگه ماورزا من کونه نشیمن ندارم، نمیتونم تصور بکنم چه جوری توی کلاس تو 8 ساعت نشستم. What the fuck 8 ساعت این یارو نشسته، فقط وسطش 2 بار جیش کرده، مثلا هیچی هم نخورده، یعنی یارو رنگش همینجوری گچی شده. چرا؟ از همه جونم جدی میخوام حرف بزنم با طرف، میخوام واقعا هر چی که بدنم بهش یاد بدم، هر آنچه که اون میگه رو بشنوم. پسر ما نمیشنویم، ما هیچ وقت همو نشنیدیم تو این دنیا، فقط گذر کردیم رفتیم سراغ کارمون. تو هم همین کارو کردی. تو الان من نمیتونی قطعش بکنی آقا 1 ساعت و نیمه ولش کن دیگه پاشیم بریم کار. دل تو این وسطه سهیل، دل تو گره خورده به این داستان. معلومه که مخاطب تو عاشقت میشه، عاشق کارت میشه، عاشق هستی تو میشه، عاشق هر چیزی که براش ایستادی میشه و میخواد اونم این عشق رو تجربه بکنه. فرق من و تو با هوش مصنوعی اینه، فرق من و تو با AI اینه. اون یک سری دیسیپلینا داره، آقا این سر این ساعت، اونم اون، خیلی هم ترتمیزه، خیلی هم درسته. اما من یهو وسط کلاسم طرف یه مسئله مطرح میکنه، منطق من اونجا نمیگه محمد باید اینو ادامه بدید ساعت داره دیر میشه. میرم تو دنیای اون، یهو میبینی 2 ساعت رفتیم تو دنیای اون، 30 نفر آدم رفتیم وارد جهان اون شدیم که از قبل نمیدونستیم قراره بریم اونجا. خلاقیت چیه؟ همینه، در لحظه سوار شدن در لحظه و خلق درهای جدید. و همینه که آدم رو نگه میداره کنار هم. باور بکن اگه این دنیا اجازه بدن توی همین مسیر بی مرز از کانال احساس ماها به هم وصلیم، چه جنگی وجود داره تو این دنیا، چه بدی وجود داره تو این دنیا. واقعا من برام یه مقداری عجیب هست، میتونم بفهمم چرا اینقدر سخت آدم ها خودشون باشن. یعنی من هم در اطرافیانم انقدر از جات شدن میترسیم، انقدر از برداشت بد شدن میترسیم. یعنی
در وهله اول تو احتمالاً با خودت خیلی راحت نیستی که میخوای خودت نباشی جلوی کس دیگه ای. آیا من دارم احساس میکنم من با خودم و حتی قسمت‌های اشتباه و بدم فلام جزوی از منه. یعنی مثلا این چینی‌ها یه کانسپت خیلی باحالی دارن، اینکه اگه این لیوان الان بیفته زمین بشکنه، اینو وقتی میخوان بچسبوننش ترکه رو ور نمیدن روش رنگ بزنن، ترکه رو اکچولی با طلا پر میکنن، چون جزوی از هیستوری و خاطره اینه. یعنی جزوی از هیستوری اینه که این یه بار افتاده شکسته و توشه و این لیوان رو اگه دوست داری با ترکش دوست داری. و من اتفاقا دوست دارم که آدم ها فلاهامو ببینن. من اصلا من میرم یه جایی میگم آقا من اینجوریم، من اونجوریم، من اینجاش تو مخمه، من تو این قسمت ویکم، ضعیفم، حالا اگه دوست داری ببین چندی. خیلی خفن. لازمه که الان یه دری رو باز کنم که هم پشمای خودم ریخته و هم مطمئنم پشمای شنونده ها خواهد ریخت. یه خورده میخوام در پوچی رو باز بکنم. الان چه جایی رسیدیم، به چه بحثی؟ کانسپت پوچی. و میخوام برسم به همین جایی که تو گفتی، من اوکی باشم با همه ضعفام، من اوکی باشم با همه دردام، من اوکی باشم با همه نداشته هام و چجوری میخوام بهش برسم. آره ببین، ماجرای پوچی توی این دنیا اصلا به چه شکله؟ حالا فارغ از اون مفهوم خیلی خفنش که اگر پوچی نبود اصلا این همه کیهان و کهکشان و کرات و اینا توش نمیتونست باشه. یعنی ما احتیاج به یه فضای نیستی داریم که بتونیم توشو پر از هستی بکنیم. ولی پوچی امروز بیشتر از هر چیز دیگه افتاده به جون لحظه های من و تو. احساس پوچی میکنیم، احساس میکنیم که اگه قراره تمام تلاش های من و تو یک روزی تبدیل بشه به پایان و نبودن، پس چه ارزشی داره همشون؟ مثل یک میدونی آرتیستی که داره بزرگترین و خفنترین و پرکارترین و پرمتریال ترین آرت ورکش رو میکشه، آخرش میدونی چی؟ نمیگیم میخوایم ازت بخریم، میخوایم آتیشش بزنیم، میخوایم نابودش بکنیم. پس چه ارزشی داشت تمام این زمانهایی که اون یارو واسه این گذاشت تا اون بشه اون آرت ورک، اون اثر، اون پدیده، آخرش که قراره از بین بره. مثلا یه کسی مثل تولستوی کسیه که واقعا درگیر پوچی بوده، درگیر خودکشی بوده. اگر که قراره من تولستوی، تازه تولستوی کی داره این حرفو میزنه؟ وقتی که تولستوی شده ها، یعنی قبل از تولستوی شدنش نه، وقتی که شده اون شهرتشو داره، چه میدونم همه اون اتفاقات دیده شدنشو داره، کتابای نوشته شدنشو داره. اگه قراره همه اینا با نبودن اون دیگه وجود نداشته باشه، خب چه ارزشی داره؟ و دوباره برمیگردیم به اون جمله معروف کامو که چی میگه؟ آیا واقعا زندگی با همه این اتفاقاتش ارزش زیستن دارد یا نه؟ خیلی جالبه که همه آدما این جمله رو فکر میکنن که وا خیلی دارکه، این آدم میگه برید خودکشی کنید، برید از بین برید، در صورتی که اون داره تو رو مواجه میکنه با یه پرسش جدیتری. میگه اگه میگی دارد، بسم الله، مسئولیت بپذیر، یه کاری بکن. اگه ندارد که خدافظ. اگه موندی پاشو نشین، اگه نمیخوای بمونی خدافظ. و این داستان پوچیه که من و تو رو همش درگیر کرده توی زندگی که دنبال بخشیدن یک معنایی باشیم توی زندگیمون. با چی؟ با هم نوع دوستی، با از خود برگذشتن، با چه میدونم احساس تعلق به وجود آوردن، میدونی در یک جمعی متعلق به یه خانواده بودن، به یه کامیونیتی بودن، به یه جامعه بودن، بتونیم اینا رو از بین ببریم. درد بزرگیه. ما وقتی فلسفه ها رو بررسی میکنیم میبینیم که ما یه سری سازوکار دفاعی داریم سهیل، که سعی داره از اتفاقاتی که برای ما آسیب تلقی میشه فرار کنه، دوری کنه، میدونی، چون حال منو بد میکنه، چون مضطربم میکنه. پوچی یکی از اوناست. مثلا ما تو فلسفه اگزیستانسیال اینو داریم که کلن یکی از سازوکارهای دفاعی ما تبدیل ترس از هیچ چیز به ترس از یک چیزه که ما بتونیم با اون دوتا کار بکنیم، یا به اون چیز غلبه کنیم یا ازش فرار کنیم.
اوکی، حالا تصور بکن که ترس من، اضطراب من از پوچیه. پوچی هیچیه. چجوری من از هیچی یه چیزی بسازم که باهاش بجنگم یا ازش فرار کنم؟ شت، چقدر عمیق، چقدر عجیب. بذار اگه بخوام اینو هی ادامه بدم خیلی ساعت باید بذاریم راجع به صحبت کنیم، ولی فقط میخوام خیلی کوتاه در قالب یک فیلم که شاید آدما این شکلی بهش نگاه نکردن و دوباره از کانال خلاقیت بگم یه شکل دیگه میشه به این فیلم نگاه کرد، بپردازم به کانسپت پوچی. اون فیلم فکر میکنی چیه؟ حاجی اون فیلم اسمش 8 مایل M&M. چه شکلی فضای کلن M&M رو تو اون فیلم یه دقیقه به یادت بیار اگه دیدی 8 مایلو. یک آدم سفید پوست وسط یه شهر سیاه پوست. اصلا این موقعیت پوچیه. یعنی پوچی بیشتر از این که یک تعریف باشه یک موقعیته. مثل یک کاسه ماست بریز تو دریا تا دوغ بشه. میدونی چی میگم؟ مثل یه سفید پوست وسط یه لشکر سیاه پوست. اوکی، و این آدمه در تلاشه تا توی این کامیونیتی، توی اون منطقه بشه بهترین رپر. سالها در تلاشه تا توی یه کلابی بتونه این عنوان رو از آن خودش بکنه. فیلمو توضیح نمیدم که چی میشه. یه جایی از این فیلم که آخر فیلمه قرار آخرین رقابتش رو با یک کدوم از این سیاها داشته باشه. همه رو برده، همه رو شکست داده. یکی قبل از این چی بهش میگن، مقابله ها، رقابت ها، قبل از این که به مرحله آخر، رپ بتل ها، قبل از آخریش که شکست میده، قبل از اونو رفیقش بهش میگه پسر میدونی که داشتی به فاک میرفتی توی همین رقابت و چقدر باحال که خودتو نجات دادی؟ نمیترسی از این که نفر بعدی راجع به دردات بخواد باهات حرف بزنه، راجع به شرایط مادرت، راجع به شرایط ناپدریت، راجع به دوست دخترت که بهت خیانت کرده، راجع به همه اتفاقات بد زندگی تو بخواد حرف بزنه و تو رو نابود بکنه؟ M&M توی اون سکانس و پلان یه خورده فکر میکنه و میره چیکار میکنه توی به قول معروف بتل آخرش؟ دقیقاً همون کاریو میکنه که اون سیاهه میخواد باش بکنه. پیش دستی میکنه. M&M سهیل توی اون سکانس خودش رو پوچ میکنه. چه شکلی؟ میاد از دردای خودش میگه ببین تو چی میخوای به من بگی؟ من کسی هم که توی چه میدونم کانکس زندگی میکنم، با مادری که مثلا با رفیق دوران دبیرستانم داره میخوابه، دوست دخترم هم که اینجاست الان شماها ریپش کردین، میدونم بهم چیت کرده، همه اینا رو میگه با تفنگ میزنه تو پا خودش. آره دقیقاً. و منم سفیدم بین شما سیاها، کس خودم مثلا چی میگم اینجا؟ ولی چی میشه؟ میدونی این دقیقاً یعنی چی؟ یعنی کرد خودشو، طرفو خلصلا کرد در حقیقت. دقیقاً پوچی رو حالا برگردیم تو فلسفه خود من. نمیدونم چرا تو همه پادکست‌ها تو یه لهجه میزنه بالا. گوش بده آقا، فلسفه پوچی رو برگردیم بهش. پوچی رو در مقابل پوچی قرار میده، پوچی رو پوچ میکنه. ببین کل کار پوچی چیه؟ اینه که من و تو رو پوچ بکنه. M&M توی این پلان خودش رو پوچ میکنه. میگه تو چیکار میخوای بگو؟ من خودم زودتر میزنم به خودم. آخرش هم چی میگه؟ میگه ببین اصلا برنده شدن توی این کلابم نمیخوام. بگی بابا، پرت میکنه میکروفون اونور، میگه اصلا من گذشتم از این. خروجیش چیه؟ همه حال میکنن باهاش و همه سیاها به اون لایک میدن. مادامی که دقیقاً حرف توه دیگه، مادامی که من با ضعفام، با دردام، با همه چالش و مشکلات و نداشته هام و همه چیزهایی که منو پوچ میکنه قراره که منو بی‌معنا بکنه، یکیشم، کاملشم، صادق و شفاف باشم، پوچی و اون ترسا و استرابا خودشون زمین بازی رو خالی میکنن. حتی پوچی خودش در برابر مفهوم پوچی نمیتونه ایستادگی بکنه و این چیز خیلی عجیبیه که دوست داشتم اینو آخرش اضافه بکنم. ببین خیلی اصلا باحاله. من که مثال تو د پوینت بود، یعنی بهترین مثالی که فکر کنم میتونستی بزنی همین رپ بتل آخر فیلم 8 مایل بود و واقعا هم لرنینگ داره. یعنی یکی فیلمو میشینه فیلم رپی نگاه میکنه چون M&M توش بازی کرده، یکی فیلمو واقعا درست با صحبتی که کارگردان میخواسته بده. و من دقیقاً فکر کنم ما هم همین داریم کارو میکنیم یه جوری. آقا اینجوری که آقا من این
از جاج نشدنه که داشت حرفش میزنیم اینه که من خودمو دارم میرم به خودم، تو میخوای به من یه چیزی بگی یا من دقیقاً. و چند تا نکته هم داره. ببین یک اینطوری که من اصلا این وجودی که الان داریم و من خودم جاجش میکنم، من خودم سهیل علوی رو جاج میکنم، اصلا ابایی ندارم تو هم بخوای جاجش کنی، اصلا تو جاجش بکنیم برای من جالب‌ترم از ببینم تو چی فکر میکنی، چون من خودمو خیلی جدا دارم میبینم از این موجود. این یک چیزی که دست منه، یه ماشینی که دست منه و من دارم فعلا یاد میگیرم کنترلش کنم، فعلا دارم یاد میگیرم افکارشو بگیرم دستم، فعلا دارم یاد میگیرم احساساتشو بگیرم دستم. چون این جدایی رو تونستم انجام بدم باعث میشه که دپرشنشو ابزرو بکنم، استرسشو مشاهده بکنم، ترسشو مشاهده بکنم، به خودم نگیرم که کسی دیگه هم بهش تیکه میندازه. به سهیل علوی تیکه انداخته، به منی که خودشو جدا کرده تیکه ننداخته. که اصلا تو فلسفه هم میگن حالا اگه مردی اونی کس یکی دیگه هم اونی که داره ابزرو، اون کسی که داره اینو ابزرو میکنه رو ابزرو کنه، یعنی بتونی سوم شخص بشی که اینو ببینه که داره اینو میبینه، که جاجم ببینی از این ور. و من به نظرم واقعا این معنیش اینه که یعنی من با فلاهای خودم اوکی ام و تو هم ببین حالا یا اشتباه بد میکنی اشتباه خوب میکنی دیگه. به نظرم خیلی مثال به جایی بود. حاجی بهترین اتفاق میفته، یعنی وقتی این مقاومت رو میذاری کنار، وقتی این زور میزنی که بگی اونی، بابا ول کن بیا جلو بابا رفیق، واقعا شل کن بشین. آره بابا همه چی ردیف میشه، فقط اونا دارن این زورا دارن ما رو باید به هم دیگه بیشتر فضا بدیم. من اینا رو رفتم بالا منبر دارم برات میگم، نفر اولی که این کارو نمیکنه با بقیه خود منم. بابا منم پر باگم. یعنی حاجی این کلاسی که بچه‌ها رو میشونم با هم حرف میزنیم، یه کورس مثلا چه میدونم ترجمه شده مثلا آقای ایکس خارجی نیست، سراسر از درهای خودمه، سراسر از همین مسیرهاییه که تلاش کردم و نرسیدم، زور زدم و موفق نبودم، از دست دادم و باز ادامه دادم، سر تا سر اینه. و وقتی که بچه ها مواجه میشن با محمد رضایی که به جای اینکه بیاد بیشتر از این که بخواد بگه من تا الان چه گوهایی خوردم، چه کارایی کردم، مثلا این کارو کردم اون کارو کردم این کارو کردم، که بخواد بشه معرفی نامه من، بیشتر راجع به این حرف میزنه که چه تجربیات سختی داشته تو این مسیر، بیشتر راجع به این حرف میزنه که همون جایی که اونا میترسن راجع بهش حرف بزنن. به بچه‌ها میگم که آقا من تو این کلاس اومدم پرده‌تون رو بزنم، این پرده بره کنار، اولا پرده خودم رو میزنم تا تو با من راحت شی. بدونی این محمد رضایی که داری میبینی ویترینش خوشگله، آره چه بچه باحالیه، مثلا خونش اونجاست پارتی کنه، هر چیزی درآمدش خوبه، هر چیزی، سهیل کثافت وجودم. آره و don't judge yourself، منم دارم همینو میگم و من دیگه خودمو جاج نمیکنم دیگه، هست دیگه. برو ببین چیکار میتونی باجش بکنی. این که از این که چرا اینجوری هم که نباید ناراحت باشم، این که حالا چیکار، این که به این شور رسیدم دمم گرم، حالا برم ببینم چیکار میتونم بکنم. دقیقاً. و بتونم این رو روبرویی با یک همچین اتفاقی رو به آدما فرصت تجربهشو بدم. آقا برو تو خودت، برو ببین چه خبره اون تو، باور بکن که وقتی دسترسی پیدا میکنی بهش خیلی اتفاقات برات انجام دادنشون راحت تر میشن و اون کلیکه لامپه خودش روشن میشه بدون که تو لازم باشه هی لامپای عجیب غریب سرش رو بذاری و عوض بکنی. دمت خیلی گرم. خیلی دم خودت گرم، خیلی دوستت دارم، بسی لذت بردم، روشن شدم، مثلا انرژی گرفتم. منم خیلی خیلی زیاد. آقا جلسه 4 کی بذاریم؟ بچه‌ها رو پاشون رو میکوبن زمین، تو رو خدا همین الان دیدی. نه من خیلی دوست دارم. چه خوبی ببینی. اصلا بهم تکست دادی گفتم بابا ایول چون دوستت دارم، اصلا برام طبقه 16 و اینا اصلا پشته، اصلا دوست دارم با تو حرف بزنم واقعا. و دمت گرم که تو اینو تو من ایجاد کردی. میدونی من همیشه میگم حق گرفتنیه، تو اومدی دل منو برای خودت کردی. امیدوارم منم تونسته باشم دل تو رو برده باشم. نه 100%. ایشالله بریم بشینیم یه دی ام تی مشتی بزنیم ده به یاوه‌گویی. بریم. خیلی حال داد. دمت گرم فقی، خیلی حال کردم. دوست دارم. مواظب خودت باش. همگی خداحافظ. خیلی خوشحال شدم. و همچنین خداحافظ.
خدافظ.